میاره یه سرویس هات دلیوری بی تو بی، میاره همچنان پروداکت اصلی که سمت وندورش میدهد یه دکمه است. پس خبر سرمایه‌گذاری دیجی کالا 2 ماه فکر کنم بیشتر نمیگذره، درسته؟ البته که این بزرگترین فاندریزینگ میاره نه، جمعاً به 3.5 یا 4 میلیون دلار رسید. تو یکی دو سه سالی داشتی فقط آدما رو عادت می‌دادی که سفارش غذا دیگه تلفن نیست با گوشیه و هزینه اینو دادی و بعد تقدیمش کردی به بیزنس دیگه. ما یه شعاری داشتیم توی اسم این که به هر کجا، به هر تعداد، در هر زمان، و فهمیدیم که هر ستای اینا مضر میار است. ببین اگه تیم همه متوسط باشن خوبه، اگه همه ضعیف باشن خوبه، اگه همه قوی باشن خوبه. میکس چفت و قدر واقعا جنگ همیشه. سفارشگیری در کیو کامرس کمینش بازی مارکتینگه، کمینش کانسیومره، اصل ماجرا لوجستیکه. بچه‌هایی که جنسشون اپریشنال تر بود موفق تر بودن توی ایران. که سوتیی در سرابا اتفاق افتاد، ایمیل اکسپتنس الوپیک رو به ما زدن. نامه سرمایه‌گذاری رو که اومدم به الوپک بزنن زدم به میاره. همه جزئیاتش توش بود. بعد آدم پایرنکی هم زده بود اینو. دمت گرم تا الان که موندی، اگزیتت هم زدی، چرا تا الان موندی؟ چرا نمیری کار دیگه شروع کنی؟ حرفی باید اول میزدم بذار آخرش بزنم. من به نظرم ریحون زمانی مرد که سهیل ازش رفت. یعنی ولی من از نظر مالی دارم بهت میگم، مثلا میگم من میرفتم دوردش کار میکردم بهتر بود تا رفتم ایران ریحون رو میزدم. آره دیگه واقعا همینه. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان، علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. ولی من ریکورد اینجا رو میذارم، ریکورد اینجا رو هم میذارم، ریکورد میتم من میذارم just for the sake of backup. تو یادت سهیل اولین بار کی همو دیدیم؟ من یادم میاد که ما همدیگه رو حرف زدیم ولی یادم میاد همدیگه رو دیدیم زیادم دیدیم همدیگه رو. من فکر کنم تو هیچ وقت یادت نمیاد ولی من صحنه‌های خیلی خوبی از تو ذهنمه. اولین بار من با بابک اومدم پیشت، من و سروش و مازیار با بابک اومدیم پیشت. حالا داستان داره که اصلا چی شد که ما کلا بابک رو میشناختیم. مازیار کوفاندرمون که رفت از پیش ما سال 99، مازیار جز پورتفوی سروا بود دیگه، با علی فروتن اینا چیز داشتن، اون چت کلاینتر داشتن، اسمش چی بود؟ چاپارک. بعد مازیار بابک رو میشناخت و بابک هم هنوز EIR نشده بود توی ریحون. بعد خلاصش ما اولین بار اومدیم یه دفتری توی اشرفی داشتین، طبقه 4 یه ساختمونی بود یادمه، روبرون برز و مورد قرمزه. آره. بعد شما 4 نفری با پویا و فکر کنم پرهام اون موقع CTO هم بود اگه اشتباه نکنم. آره بعد اومدیم پیشت گفتیم که آره سهیل ما می‌خوایم یه چنین کاری بکنیم. بعد تو کله‌تو از تو کامپیوترت که در نیاوردی، همینطوری کاملا برات یه سری نویز بود داشتیم میگفتیم. بعد گفتی آره شنیدم این چیزی مثل آپارانه. بعد گفتیم آپاران چیه؟ گفتی یه مثلا کیسی تو تبریزه، اینم داره یه این کارایی میکنه و اینا، ولی نمیدونم مثلا تهش چه اتفاقی میفته. قضیه برمیگرده به کی؟ قضیه برمیگرده به خرداد سال 95. ما فکر کنم مثلا 10-15 روز بود که لانچ کرده بودیم. بعد از اون زمان ما با تو آشنا شدیم. بعد جلوتر که اومدیم دیگه ساختمونی که رفتی توی اون برج زیبایی بود سراوا، برای همه شرکتاش میگرفت، همیشه آسانسورش هم خراب بود. سراوا میگرفت، بچهای پورتفولیو همه رفتیم اونجا ساختمون اول. بعد دیگه اونجا فکر کنم آخرین دیدارمون بود. اونجا جایی بود که داشتیم زور میزدیم که متقاعدت کنیم آقا نرو سمت الوپیک، بیا با ما حرف بزن. بعد که دیگه اونجا گفتی نه من تصمیم گرفتم میخوام با مرشد اینا برم کارامو شروع کنم.
آره من اولین آشناییم اونجا بود. یه سری کوت هم ازت دارم که فکر میکنم تو این 8 سال شاید حداقل مثلا سالی 10 بار این کوتای تو رو گفتم. یکیش ایده‌ای که در مورد باکس دادی من همیشه رو دلم موند که اون ایده باکس تو رو اجرا نکردیم. گفتی که این چیه، میریم برندامون رو اینا مثلا برام داریم روی این باکس رو میزنیم، بیاید یه چیز مثلا مشوق درست کنید برای آدم، مثلا بزنید something delicious in here، بعد این در باکس رو که باز میکنه یه برگر مثلا باحال از توش در بیاد. هیچ وقت نکردیم اون کارو، ولی همیشه رو دلمون اون کار نکردیم. خیلی هم کارم باهاتون جلو رفت. اون موقع فکر کنم پویا مدیر عاملتون بود. بعد ما با سرواکی مذاکره میکردیم، پویا و اون حالا آنالیستشون، حالا اسمش یادم، شهریار، پویا سی او بود. سی او من بودم اون موقع. احتمالاً ما پس یه چیزی دیگه گفته بودن. آره. خلاصش با پویا کلا ریحون مدیر عامل زیاد داشته. زیاد داشت. تو لیستی که نگاه میکنم نه هیچ که آخه نبوده، ولی نمیدونم چرا 5-6 نفر تایتل سی او دارن واسه خودشون. فکر برای کار مهاجرتشون کردم. مشابه این تجربه رو یه دفعه پیک اون اوایل میاره میرفتم پیک وای میسادم، بعد آدرس‌ها رو خب درست بلد نبودم. من هیچ وقت موتور یاد گرفتم، همیشه میترسم از موتور سواری. بعد میرفتم پس دلیور میکردم، یه دفعه خیلی شاس زدم توی پیدا کردن آدرس. خلاصی زنگ زدم به این مشتری که آقا من پیدا نمیکنم آدرس شما رو، تو بگو کجایی من نمیتونم بیام. بعد گفتش که شما مدیر عاملی یا پیک؟ گفتم ببین الان که دارم با تو صحبت میکنم هر دوشم متاسفانه. آره هممون همینطوری بودیم دیگه. ببین اصلا داغ دلمو تازه کردی. یعنی من میخواستم راجع به این داستانای ریحون و اینا صحبت نکنم، ولی آخه این داستانی که مثلا تو این پادکست مطالعه شده خیلی صحبت کردیم و خب حالا به خاطر اتفاقاتی که در آخر افتاد و مثلا الان دیگه ریحون وجود نداره، حتی با اینکه توسط چیلیوری مرج شدیم باهاشون و ادامه پیدا نکرد، در آخر به هر حال یک داستان ناموفق جلوه میشه دیگه. یعنی یه ساکسس استوری نشد آخرش. خب ولی مثلا یه چیزی که من الان راجع به شما دوست دارم و من بعدها که الان دارم به عقب نگاه میکنم، ببین آموزه ما توی این دنیای استارتاپ چی بود؟ ما همیشه شنیده بودیم که grow fast or die slow، یا سریع رشد کنین میدونی یا یواش یواش و آروم آروم بمیرین. و این چیزی بود که تو دنیای استارتاپ مخصوصا از دنیای سیلیکون ولی که یوزر بگیر پول خرج کن حالا بعدن فیگور اوت میکنی میری راشو پیدا میکنی که چطوری باید پول در بیاری. ما بازی رو اینطوری یاد گرفتیم و با همین مایندست هم و با همین طرز تفکرم تو ایران بودیم، در صورتی که الان که داری به عقب نگاه میکنی میبینی بازی ماراتون بود میدونی. ولی فکر نمیکنم اگه برگردم عقب دوباره همین اشتباه رو نکنی، چون تمام اینا رو فقط به قول استیو جابز you can only connect the dots looking backwards، فقط نقطه ها رو میتونی طوری به هم وصل کنی که از آخر به اول نگاه میکنی. یعنی اگه دوباره برم از اول چون تو باید آینده ایران رو میدیدی اگه اینطوری میشه، اگه میدونستی قرار اینجوری بشه و اگه میدونستی که مثلا قرار شرایط سخت بشه، خب تو بازی رو یه طور دیگه میکردی. ولی همینی که مثلا تو داری میگی که مثلا من با شما خیلی زودتر صحبت کردم که پارتنرشیپ با ریحون و میاره رو داشته باشیم، ولی مثلا ما تصمیم گرفتیم بریم با الوپک، بعد تکلیف الوپک اونطوری شد، بعد از این همه سال همون شد، آخر شما رفتین دوباره توی دیل دیجی کالا میدونی. یعنی مثلا یه مقداری بعضی موقع که مثلا هر از گاهی میشه که آدم بخواد رفلکت کنه، به عقب نگاه بکنه، ببینه چه اتفاقایی افتاد و این داستانا، و مثلا همه مثلا میگن که آقا خودتون این کار نبودین یا نبود و اینا. قبول آقا، ما اصلا ادعایی نداریم که حالا همه اینجوریه، ولی وقتی به گذشته نگاه میکنی میبینی واقعا اگر اونطوری که برنامه‌ریزی کرده بود شرایط رقم خورده بود، تصمیمات همچین تصمیمات اشتباهی نبود میدونی. و به هر حال تو اون بازه زمانی خب الوپیک بیشتر جنبه سافتورش قوی بود توی اون بازه زمانی، به واسطه اینکه حالا من مرشادم میشناختم و نرم افزاری درست کرده بودن که با API ها و اینا خیلی ما سریع تونستیم API کال بزنیم. ولی اون موقعی که با شما شروع کردم شما تازه تو مرحله شروعتون بودین خب میدونی، ولی خیلی هم کوچیک شروع کردین. ولی یادت میاد روزای اول شروع کنیم. اصلا چی شد میاره رو شروع کردید؟ چی شد که اصلا رفتین توی فکر پیک؟ یعنی
چه ایده ای از تک داشتین که رفتین آره. الان یه چیز دیگه رو فقط اصلاح کنم. الان یادم اومد که آخرین دیدار ما توی اون ساختمون نبود. یادم با این نه ساختمون عجیب الوندو میگم. آخرین دیدارمون یادمه که تو از ای فود فاند ریز کرده بودی. انتوان بود. انتونی. آره. بعد با همدیگه یه جلسه گذاشتیم. با همدیگه یادمه که توی اسپیناس بودیم. بعد اونجا رفتیم بازم صحبت کردیم. اونجا هم باز دیلمون نشست. هیچ وقتم نفهمیدم واقعا چرا اون اتفاق نمیفته. من بهت میگم یعنی دقیقاً همین دارم بهت میگم. به خاطر این چند بار تو پادکست صحبت شده ولی شاید حالا که این اپیزود به اپیزود میاد درکش بره بالاتر. به خاطر اینکه ماها دیلای دیگه و هندشیک های دیگه و حرفای دیگه زده بودیم. اگر اون اتفاق افتاده بود الان واسه ما این نبود. اون اتفاقا نیفتاد. میدونی؟ میفهمم. هر کی هر قولی داد انجام نداد. مثلا اینجوری بگم. آره و ما فکر کنم تنها شانسی که آوردیم همین بود که اواسط سال 96 گراهاشو گرفتیم. خیلی هم تصادفی این اتفاق برامون افتاد. حالا برای داستانشو یکم دقیق‌تر میگم. بذار از این شروع کنم که اصلا میاره از کجا شروع شد. ببین من عقبم که اصلا چیز نبود، تکی نبود. همیشه کار دیولپمنت میکردم ولی یه جونیوری که همیشه سروش کنار دستم بود بهم میگفت این کار رو برو بکن. منو سروش و مازیار که خب از دبیرستان با هم دیگه دوست بودیم، هلی میخوندیم هر ستامون رو. بعد اومدیم دانشگاه، مازیار رفت مجارستان و من و سروش رفتیم امیرکبیر با هم دیگه و یه اتفاق خیلی تصادفی هم بود که با هم توی دانشگاه افتادیم و جفتمون هم اینطوری بودیم که دیسنگیج بودیم، هم از رشته‌ای که میخوندیم هم از دانشگاهمون و اینا، خیلی علاقه‌ای هم نداشتیم و دیگه گفتیم کارشو بکنیم. امیر پیری که کوفاندر امروز ماست، در واقع سال 97 بهمون اضافه شد. امیر یه استوری مجزایی داره که اصلا نحوه اضافه شدنش به تیم چیه که اون حالا جلوتر حتما در موردش حرف میزنم. ولی ما ستا با هم دیگه بعد ما سروش سر سربازی مسیرش جدا شد از من. ما با هم دیگه یه سری پروژه تو این شرکت ها برمی داشتیم و کار میکردیم. اکثریت من پیش بابا مینا بودم و تو شرکت اونا کار میکردیم با هم. بعد یه پروژه یه استارتاپ اکتوری زدیم و خلاصش فکر کنم مثلا 25-30 هزار تومان خرج کردیم و شکست خورد و دیگه سروش مسیرش رو جدا کرد و برای اینکه اون مشکل سربازی حل شده بود دیگه رفت ارشدش رو بخونه، رفت هوش مصنوعی شریف. اونجا علی بابایی که باز هم از هم دوره یامون بود با هم دیگه تصمیم گرفتم اون موقع توروبو بزنم و سروش رفت تو توروبو. منم موندم همون کارگی در واقع شرکت بابا اینا رو می‌کردم. اونجا من توی یکی از سگمنتاشون مدیر فروش بودم. بعد تقریبا بعد از یه سالی سروش اومد پیشم و من واقعا هم یعنی لیترالی نمیدونستم مثلا استارتاپ چیه، خیلی هم مثلا علاقه‌مندی به این کل این فضای تک و اینا نداشتم. تو اون فضای مثلا بیزینسه بودم، از بچگی هم باهاش خوب بزرگ شده بودم. بعد سروش اومد و گفت آره بس تو رو اومدم بیرون، به نظرم خیلی فضا الان خوبه و بیا بریم شروع کنیم، میتونیم یه کار جدید با هم دیگه بکنیم. که بعد مازیار هم به عنوان مشاور بهش گفتیم که بیا یکم ما بگو الان مثلا قضیه از چیه و مثلا کیا سرمایه گذارن، چه اتفاقایی داره تو بازار میفته. و مازیار به خاطر در واقع اون ارتباطی با سرمایه گرفته بود خب خیلی مثلا تونست دنده بده به این ماجرا که سریعتر شروع بشه. موضوع از چهارشنبه سوریه مثلا سال 94 شروع میشه که ما گفتیم بشینیم فکر کنیم. یعنی میخوام بگم که خیلی اپورتونیستیک بود اصلا، با این که مثلا یه دردی رو بخوایم بریم درست کنیم و اینا نبود. دیدیم که یه فضایی بعد از برجام پول خوب داره میاد، میشه یه کاری احتمالاً کرد و شروع کردیم. 6 تا ایده داشتیم، از هاوس گرفتیم تا پست میتس، خیلی رنجای مختلف رو بررسی می‌کردیم. تهش یه شهودی پیدا کردیم، دیدیم که اون زمان قضیه که دارم تعریف میکنم اواخر سال 94 ریحون بود، اون موقع چیلیوری بود، زود فود بود، دیجی کالا بود ولی لوجستیک خیلی گسترده‌ای نداشت، سیم دی دلیوری نداشت، اسکیجولدای با تایمای بالا میداد. مرحوم اون ونچر آی جی چی بود که شبیه دیجی کالا بود، اسمش الان یادم نمیاد. اون مرحومم هنوز توی بازار بود و دیدیم هیچ سمت لوجستیک بامیلو. آره. بعد دیدیم هیچکی داره سمت لوجستیکش نمیره.
یه ایرادی هم که ما داشتیم، هم میدونستیم که سیدمانی کمی خواهیم داشت، احتمالاً باید بریم از دانشگاهی جایی پول بگیریم. هم مازیار تجربه خیلی خوبی تو آواتک نداشت و میگفتش که آقا سراغ آواتک اینا پاشین، یعنی بیاین تصمیم بگیریم نریم، بریم از همین شریف اکسلراتور جایی یه پولی بگیریم و یه جایی بگیریم و شروع کنیم. خلاصش از اینجا یعنی ما ستل شدیم که ما میریم سمت لوجستیکه، با این نگاه که تهش هم یعنی تقریبا مسیر اگزیت هم برامون واضح بود. حالا همیشه تو پیچمون میرفتیم میگفتیم که ما به سوددهی بالا یا آی پی او کردن و اینا فکر میکنیم، ولی میدونستیم که ما داریم میریم که خلأ یکی از این کسایی که سمت دیمند رو بریم پر کنیم و میخوایم بریم توی یه جایی بشینیم که تهش یکی از اینا ما رو تیک اوور کنه. و واقعا هم از روز اول با همین مأموریت شروع کردیم، ولی فکر نمی کردیم که اینقدر بی تو بی بمونیم. یعنی مثلا حدس و گمان خودمون این بود که مثلا 1-2 سال بی تو بی شروع میکنیم، برای اینکه خیلی کاست مارکتینگ سنگین نداشته باشه، بتونیم تمرکزمون رو ساپلای بذاریم. و شروع کردیم و دیگه تهش 8 ساله که الان توی ساپلای موندیم و بی تو بی همچنان بیزینس. و دیگه اخیراً هم کمی از اون تصویری که ابتدا داشتیم تو ذهنمون محقق شد دیگه. یعنی با این اتفاقی هم که با دیجیکالا رقم خورد و بالاخره دیجیکالا اومد توی کپ تیبل ما، یه خورده از اون تصویر کامل شد، ولی خب هنوز با اون نقطه انتهایش فاصله‌مون زیاد. آره این داستان میاره بود. از خبر سرمایه‌گذاری دیجیکالا 2 ماه فکر کنم بیشتر نمیگذره، درسته؟ آره خبر رسمیش کمتر از 2 ماه دیگه، آبان بود. نوامبر برای من از این ور دیدم. آره برامون تعریف میکنی چی شد؟ آره خیلی ماجرا داره. ما از سال 99 ببین ما بذر این ایده رو از سال 96 کاشتیم تو ذهن سعید و حمید به واسطه یه راهنما که سرمایه گذار اولیه ما بود و زانیار میاره. اول یه نکته بگم که خیلی کپ تیبل متنوعی داره و پر از سرمایه گذار است. ما اینکلودد کسایی که تا الان اگزیت کردن از میاره تقریبا از 15 تا سهامدار مختلف حقیقی حقوقی پول گرفتیم و یک کپ تیبل خیلی متنوعی داریم. همین امروز هم که داریم ما صحبت میکنیم فکر میکنم 12 تا الان شرکت توی کپ تیبل میاره است. بعد اون زمان خب راهنما مهندس قطبی نژاد و زانیار کمانگر که احتمالاً زانیار رو باید بشناسی، مهندس قطبی نژاد بعید میدونم بشناسی، و راهنما هم امیر وحوشی و فرشید هندی. اون زمان اینا اینوستورای اصلی ما بودن. بعد به واسطه یه ارتباطی با بچهای دیجیکالا داشتن، خب هی کانسیدر میکردیم که ما باید بتونیم این ارتباط رو از الان بسازیم، این بذره رو بکاریم، یه روزی بریم این بذره رو برداشت کنیم. از سال 96 ما شروع کردیم رفتن پیش سعید و حمید که خب ما داریم این کارا رو میکنیم و خیلی هم برامون طبیعی بود. یادم که اون موقع عله هم بود توی دیجیکالا، خیلی برامون طبیعی بود که مثلا خیلی هم به حرفای ما گوش نمیدن، ولی واقعا هم قصدی نداشتیم که خیلی به حرفمون گوش بدن. دوست داشتیم که فقط بدونن که یک میاره‌ای هست. چرا دوست داشتیم؟ به خاطر اینکه از اون طرف هم انتخاب کرده بودیم که خیلی آندر رادار شروع کنیم کار کردن. میترسیدیم از این که ماها هیچ کدومون مثلا نوع‌های مارکتینگی رو نداریم و یه دفعه شروع کنیم اکسپوز کردن خودمون و بد کار کنیم و گند بزنیم توی اکسپوز کردن. برای همین ترجیح دادیم که با رابطه ساختن این کار رو جلوه بریم و خیلی پرایوت این رابطه رو نگه داریم. برعکس مثلا مسیری که الوپیک رفت، یعنی ما فاندریزینگمون ما خرداد 95 شروع کردیم. الوپیک فکر میکنم آبان 95 لانچ کرد، ولی همیشه این تو مارکت هست که الوپیک اولین پیک آنلاینی بود که توی تهران و ایران را افتاد، ولی واقعیت اینه که میاره اولین بار این کار کرد. حالا اولین بودن اصلا مهم نیست، مهم اینه که میخوام تفاوت اپروچ رو ببینیم. و ما خیلی هم تصادفی، حالا یه دفعه مجزا میشنم برات میگم که اصلا ما چجوری فهمیدیم الوپیک اومده. یک سوتیی در سراوا اتفاق افتاد و ایمیل اکسپتنس الوپیک رو به ما زدن و در حالی که ما هر دو داشتیم باشون مذاکره میکردیم و ما اصلا نمیدونستیم که الوپیک هست، ولی از قبلش رفته بودن صحبتشون هم کرده بودن. آره یعنی چی؟ یعنی نامه سرمایه گذاری رو که اومدن به الوپیک بزنن زدن به میاره. آفر لیتری که می‌خواستن بفرستن فرستادن برای ما
و خیلی هم عجیب بود. یعنی ببین ما هیچ مشابهتی هم حتی اسممون هم با هم دیگه نداشتن. یعنی چه جوری الان اونم بهت میگم یک کفتایی توی با احترام بهشون چون خیلی هاشون رو میشناسم، ولی واقعا تیم سراوا نمیدونم یه حالت نمیدونم چجوری اصلا میشه تعریف کرد. هم خیلی آدمای قدری توشون بود، هم خیلی آدمای چف، یعنی میکس چفت و قدر بود. میدونی یه چیز عجیبی بود. و واسه همینم دعوا زیاد بود همیشه، به خاطر اینکه وقتی ببین اگه تیم همه متوسط باشن خوبه، اگه همه ضعیف باشن خوبه، اگه همه قوی باشن خوبه. میکس چفت و قدر واقعا جنگ همیشه و ما همیشه توی این تلاطم جنگه بودیم. واسه همین همیشه این داستانه رو ما داشتیم. میدونی یعنی همیشه این داستانه بود که کی با کی چی کار باید بکنه. ولی این اتفاقی که برای شما افتاده خیلی زایی است، به خاطر اینکه شما تمام عددهای سرمایه‌گذاری رو نمیدونم فقط نامه رو گرفتین یا با جزئیاتش گرفتین. آره همه جزئیاتش توش بود. بعد آدم های رنکی هم زده بود اینو. نه من برازم یه تصادف بود واقعا، یعنی اصلا چیز نبود. حدسم اینه که یه اشتباه واقعا تایپی بوده توی ارساله یا خیلی سریع میخواستم بفرستم و آره خیلی بامزه بود که ما فهمیدیم که یه چیزی مثل الوپیک داره میاد و جالب بود دیگه. حالا اصلا دیجیکالا رو گم نکنم. سویل من خیلی این پتانسیل رو دارم که از یه سرنخی شروع کنم و تهش هیچ ته نخی وجود نداشته باشه، پس لطفاً جهتش رو چیز کنم. حالا سعی می‌کنم که خودم حواسم باشه. من خودم بی جهت ترینم. آره خلاصش ببخشید از همین الان عذرخواهی بکنم. ما یه صحبت‌های اولیه سال 96 کردیم ولی میدونستیم که آب تو آون کوبیدنه. رفت سال 98 قبل از کووید بود. قبل از کووید ما میدیدیم که زوکت آروم آروم داره یه تغییراتی توش اتفاق میفته و یه پروپوزالی با کمک زانیار درست کردیم برای اینکه ایده آمازون پرایم رو میدونستیم که اینا در ذهنشون هست، اما بازم گفتیم که ما یه بار دیگه بریم از ساید خودمون شروع کنیم با دیجیکالا صحبت کردن. همون زمانایی هم بود که فکر میکنم داشتن اون ونچری که بعداً تبدیل شد به فرش، یادم نمیاد، دیجیکالا داشت میخرید. بعد یه پرزنتیشنی بردیم که آقا بیاید زودتر این دیجیکالا پرایم، دیجیکالا فرش یا هر چیز دیگه که هست بیاید شروع کنین اینستنت دلیوری رو انداختن. این هایپ خواهد زد 1-2 سال آینده. البته از کووید خبری نداشتیم، از ترندی که داشت دنیا اتفاق میافتاد گفتیم که ما پایه‌ایم، بیاین ما سعی می‌کنیم تو اینستنت دلیوری کمک کنیم. ولی بازم اون موقع اتفاقی نیفتاد تا بعد از کووید که اون بوم خوب برای دیجیکالا اتفاق افتاد و اونام افتادن به این تلاطم که باید سریعتر بریم سراغ مثلا ارسال فوری. اون موقع بود که اولین در واقع پیشنهاد سرمایه‌گذاری دیجیکالا رو گرفتیم، ولی نوشدارو بعد مرگ سهراب بود دیگه. یعنی ما جذب سرمایه‌مون رو از گروه صنعتی شکلی و سامان کرده بودیم و دیگه خیلی فایده ای نداشت برامون، با اینکه اومد و شد، یعنی رفت و اومدم خیلی با هم کرد، ولی دیگه نوشدارو بود و نمیتونستیم توی اون برهه بیاریمشون توی کپ تیبل. و البته بگم که خیلی هم آفر جذابی نبود. ولی اتفاق خوبه این بود که سال 99 جت که شروع به کار کرد، من حدس میزنم به خاطر اینکه یه آشنایی اولیه‌ای بود کنار سولوشن این هاوس خودشون اومدن یه کوچولو هم شروع کردن با میاره کار کردن و ما هم سعی کردیم که همه توانمون رو بذاریم که یه تجربه خوب براشون اونجا اتفاق بیفته. و شاید بگم مثلا تو کمتر از 6 ماه مثلا 95% اوردر رو خودشون می‌بردن، 5% رو به میاره میدادن. تو کمتر از 6 ماه مثلا نسبت رسید به یه چیزی از اوردر مثلا 70-30 و خب میاره به عنوان یک ونچر مهمی آروم آروم در دیجیکالا شروع کرد شناخته شدن. و دیگه از سال 1400-401 خیلی موضوع جدی تر شد. موضوع از این جنس جدی تر شد که هی اکسپوژر میاره در اون ونچر جتشون رفت بالاتر تا اسفند سال 1401 بود که یه گپ اولیه‌ای اومدن ما زدن که آقا ما دوباره داریم به اینوستمنت روی میاره فکر میکنیم. البته خیلی گپ اولیه‌ای بود، تقریبا دوره 3-4 ماه هالت شد قضیه. بعد از 3-4 ماه دوباره یه مذاکراتی شروع شد، ولی واقعا از آبان 1402 بود که دیگه یه
واقعا تصمیمی اونجا گرفته شده بود مبنی بر اینکه با میاره صحبت جدی بشه و خیلی دیلم تغییر کرد از ابتدای صحبت تا انتهای صحبت. ولی ما هم دیگه تصمیممون رو گرفته بودیم که ما باید سال 403 رو احتمالاً دیگه از این استقلالمون یکم فاصله بگیریم و باید تو زنجیره ارزش یکی از این بزرگا قرار بگیریم. از قبل‌تر هم یه صحبتایی کلا می‌کردیم با بقیه، ولی خب همواره خیلی خیلی این فرمال بود و هیچ وقت فرمال نشده بود تا زمانی که دیگه دیجیکالا فرمال کرد قضیه رو، با هم جلو بردیم و تقریبا توی اسفند بسته شده بود. به خاطر این تغییرات استراتژی بالا دستی تا خرداد 1403 طول کشید و دیگه خرداد ما داشتیم فقط با هم دیگه ریویژن‌های مختلف قرارداد رو می‌بستیم و بستیم و فکر می‌کنم ترم شیتمون مثلا توی مرداد امضا شد، با هم دیگه ترم شیت بایندینگی هم بود و توی آبان ماه دیگه دیل نهایی شد، امضا شد، همه مراحلش رو پاس کرد و دیگه انونسمنت هم که انجام شد. چه مقداری ریز کردین؟ اصلا واسه ببینم آیا این ریزه یا یعنی آیا بهتون کش دادن؟ آره تقریبا از 200 فکر کنم 35 میلیارد شد آخرش، خوردهشو نمیدونم 230 میلیارد فرض کنیم. 130 تاش کش بود، 100 تاش کش بود ولی در قالب خرید سامسونگیه، سکندری بود. پس یعنی فروختین سکندری؟ آره ولی فول کش بود دیل. نایس. پس الان اوضاع بدی نیست، داری ایران نشستی اشغالی داری میکنی ریز یه نفسی داری میکشی. بزن اینجوری بگم فکر کنم خیلی قیمت دلار رو ما روزی که با هم دیل کردیم خیلی دیر نیست اون روز که داریم با هم حرف میزنیم. یعنی مرداد فکر کنم دلار بود 56,000 تومان و امروز 81,000 تومان. یعنی توی کمتر از 5 ماه از ترم شیت به این ور مثلا 30% 35% ارزش از دست رفته. طبیعیه که حالا من نمیگم که این به این معنی است که حالا میاره داشته خیلی دلاری خرج میکرده با اینا، ولی به هر حال پول آب رفت دیگه. آره ولی دمشون گرم، کمک بزرگی کردن. البته که این بزرگترین فاندریزینگ میاره نبود. بزرگترین فاندریزینگ میاره مال سال 1401 بود که یه کنسرسیومی بود بین حرکت اول و پیشگام و سامان و گروه صنعتی شکلی که فکر میکنم دلار وایز اون موقع جمعاً به 3.5 یا 4 میلیون دلار رسید. ولی خب ما این دفعه در واقع داشتیم 2 میلیون دلار پرایمری ریز میکردیم. در مجموع چقدر ریز کرده میاره؟ ریالیش رو بخوام بهت بگم فکر میکنم که شد 335 تا یا 340 تا. دلار وایز فکر میکنم که 8.5 یا 9 میلیون دلار. طبعا اینفلیشن ادجاستد دارم میگم دیگه. و الان حدود چند سالشه میاره اگر حیات بیولوژیکش رو بگیم که 95 سال، اگر که حیات بیزنسیش که واقعا فروردین 96 بگیریم که اون موقعی بود که واقعا دیگه سید مانیش رو گرفت، عدد خوبی هم بود به نسبت اون موقع، 7 سال دیگه. خوب گرفتین آجی، کم پول خیس نخوردین. آره ما علل خصوص سال 96 کلا شروعمون خیلی شروع خوبی بود. یعنی کردیتش مال زانیار و رهنماست، البته خیلی به ما ارتباطی نداره، ولی ما سال 96 3 تا اکتیو آفر داشتیم. از ACL یه بازو سرمایه‌گذاری داشت مادیران به اسم سیمور که ولی اونا 51% به بالا می‌خواستن، کنترلی می‌خواستن. از اونا آفر داشتیم. یه LOI داشتیم از سمت سراوا و یه آفر هم از سمت رهنما داشتیم که من برای یه مشورتی رفتم پیش زانیار و زانیار گفت اگر رهنما باشد من انجل در کنار رهنما هم میم. که دیگه آره تقریبا فکر کنم دلار وایز اون موقع 300,000 دلار گرفتیم از رهنما. تو کمتر از 6 ماه بعدش فکر میکنم که 700,000 تا دیگه گرفتیم. 1 میلیون دلار رو میدونم که سال 96 پر کردیم و قرار بود انتهای سال 96 اگر اون اتفاقای عجیب غریب نمیافتاد 1.5 میلیون دلار دیگه هم ریز کنیم. خیلی خوب داشتیم 96 روش میکردیم، ولی دیگه خورد اون داستان ترامپ و دیگه همه چی رفت هوا و از اونجا به بعد ما
اون اتفاقی که بهت میگفتم سال 96 برامون افتاد همین بود که ما تقریبا توی آبان و آذر بنا بود که اون دیل بزرگه رو ببندیم و دیدیم که آروم آروم تون صدای این اینوستورها داره عوض میشه، یه خورده یه حرفای عجیب غریبی دارن میزنن. ما واقعا خب سن و سالی هم نداشتیم، یعنی خیلی نمیتونستم مثلا از اقتصاد کلان چیزی متوجه بشم و اینا، ولی دیدیم که یه اتفاقایی داره تو بازار میفته، همه دارن کانزرواتیو میشن و اینطوری بود که ما تو اسفند کامل رفتیم سمت این که تصمیم بگیریم میاره دیگه باید رو پای خودش وایسه، هر پولی داره رو چیزش کنیم دیگه، یعنی از یه مثلا خرگوش تبدیل بشیم به شتر و بازی تاباوری. همین اسفند تا همین اسفند داری میگی؟ اسفند 96 این اتفاق برامون افتاد، یعنی تصمیم رو گرفتیم و تقریبا 3 سالم تو همین مود بودیم، یعنی تو مود این بودیم که با بیزینس مدل و پروداکت خودمون رو نگه داریم توی بازار، نذاریم فقط بمیریم و رشد میکردیم ولی واقعا رشد سال به سال فقط سعی کردیم اینفلیشن رو دنبال کنیم، همین کار دیگه ای نکنیم. ولی تو همون فاصله هم 3 تا اینوستور دیگه اضافه کردیم و اومدن همراهمون تا سال 99 که دوباره یه جذب سرمایه خوب داشتیم، 12 میلیارد تومان اون موقع. اون معامله سال 99 بود، تقریبا میشد 800-900 هزار دلار. 800 هزار دلار اون ریزه رو انجام دادیم، دوباره دستمون باز شد و شروع کردیم رشد کردن. اوکی ببین بذار پس تا به الان یه اوورویوی از شرایط سرمایه گذاریتون گرفتیم. دمت هم گرم بابت که این اطلاعاتو به اشتراک گذاشتی. بیا یکم برگردیم عقب، همون روزای اول. اول از همه میاره رو تعریف میکنی، چون من و تو حالا فرض رو بر این گذاشتیم که همه کسی که دارن گوش میکنن میدونن میاره چیه. حالا مسلما میاره هم به قول تو به خاطر اینکه یه مقداری بیزنس بی تو بی هست، مگر اینکه فقط به واسطه پیکای موتوریش تو خیابون دیده باشی و اسم میاره. اول از همه پیچ میارت برامون چیه؟ چی شد که اصلا میاره رو درست کردی؟ یعنی تو میدونم اینا رو تعریف کردی، خیلی اشاره کردی، ولی میخوام میاره رو پیچ کنی و تفاوت اصلیشو با الوپیک و یا کمپانی مشابه بهمون بگی. میاره یه سرویس دلیوری، هات دلیوری بی تو بی، این خیلی خلاصش، که نقطه تمرکزش هم سرویس دادن به رستوران ها و سوپرمارکت ها و حالا پلتفرم هایی که نیاز به اینستنت دلیوری دارنه و این مأموریت اصلیه که انجام میده. ببین وقتی زوم اوت میکنی بازار رو، خیلی خب هممون شبیه همیم، یعنی الوپیک، استاپ باکس، میاره، خیلی همه دارن مأموریت شبیه به هم انجام میدن، ولی واقعا وقتی که دیتیل میشی و بیزنس لوجستیک آن دیمند واقعا بیزنس دیتیله، خیلی فرقای فاحشی با هم دیگه دارن. ما از پروداکت بگیر تا بیزنس مدل کاملا با همه این مدل‌های دیگه، ونچرهای دیگه متفاوتی. تفاوت مثلا پروداکتی رو بخوام خیلی ساده برات بگم، این که میاره همچنان پروداکت اصلی که سمت وندورش میدهد یه دکمه است، ما یه دکمه ایم و فقط پیک و صدا میزنه و اون سمتم و حتی مثلا پرایسینگ، یعنی ما پست پرایسینگ انجام میدیم، بعد از تحویل میگیم قیمت این بستگی و قیمت این دلیوری که فرستادی چقدره و سابسکریپشن میگیریم از وندورا، یعنی برای فعالیت میاره طرف باید میاره رو سابسکرایب کنه و با سابسکریپشنش هم هیچ سفری نمیتونه بزنه. سابسکریپشن رو صرفا میزنه که بتونم امکان درخواست سفر داشته باشم روی میاره. و از اون ورم سمت کوریرامون هم همینه وضعیت، یعنی کوریرامون هم اینطوری نیستش که هر کی هر جای شهر دلش بخواد روشن کنه. ما شهرها رو شکوندیم به یه سری منطقه، به یه سری تایم زون و شیفتامون رو میفروشیم، یعنی این شیفتا پیک برای اینکه بتونه توی منطقه فعالیت کنه به یه مدتی در یک ساعت خاص در یک منطقه خاص، قبلش باید بره شیفتش رو ریزرو کنه و برای این ریزرو کردنه، برای این بوک کردنه در واقع باید پول پرداخت کنه. مدلمون خیلی مبتنی بر دوردش، یعنی نزدیکترین چیزی که در واقع نزدیکترین چیزی که نه، اون چیزی که ما ازش کپی کردیم دوردش بود.
و چه تو بحث بیزینس مدلمون چه تو بحث در واقع پروداکتیمون خیلی خوب پروداکت متفاوت است، خیلی بیزینس مدل متفاوت است. حالا اینکه نه بگم حالا اینا از جنس مثلا ژانگولر که میاره خیلی باهوش بوده رفته از این کارو کرده و اینا، نه، به خاطر دینامیسیتی این بیزینس است. ما مهمترین کاری که باید بکنیم کیفیت سرویس خوب دادن برای وندور و افزایش و ماکسیموم کردن درآمد در ساعت برای پیک و هارد ساید پلتفرم ما پیکه. اون چیزی که برای ما اهمیت داره راضی بودن پیکه. ما مطمئنیم با رضایت پیک تهش رضایت وندور هم برای ما وجود میاد. و البته این چیزی نبود که بگم مثلا از روز اول میاره فهمیدیم، ما شاید بگیم مثلا 2 سال طول کشید که کلا خیلی چالنجایی میاره جنسش ما بهش میگیم سهل و ممتنعه. وقتی که میفهمیش خیلی ساده است که خب مثلا چجوری نفهمیده بودی 3 سال ماجرا رو، ولی باید خیلی بری و بیای و تست کنی تا بفهمی که چقدر ساده بود ولی نمیدیدم. چرا؟ به خاطر دیتیل های زیادی که این بیزنس داره. ولی واسه این ازت بپرسم من، میاره تفاوتش با الوپیک، چون تو خودت از لغت کلمه هات دلیوری استفاده کردی. هات دلیوری هم معمولا برای مثلا چیزایی که خیلی تر و تازه است و فرش و خیلی سرعت بالا سریع باید برسه، مثل غذا گرم باید برسه، نمیدونم گروسری باید برسه، شیر باید برسه و اینا. الوپیک من فکر کنم زمانی که لانچ کرد یه مقداری آن دیمنتور بود، یعنی برای آدما بود که پیک موتوری میخوان. آقا مثلا من یه پیک موتوری میخوام این جزوه رو ببره، یا مثلا من وانت میخوام، یا مثلا من از این داستانا میخوام، که فکر کنم بعد از این مدتی دیدی مارکت اونقدی بزرگ نیست که حالا هر روز بخوای 2000 3000 نفر 4000 نفر پیک بخوان. همه عموما یواش یواش گرایش پیدا کردن به سمت بیزینس ها و بی تو بی، چون ارسال کالا و اینا خیلی بیشتر توش پیک را دستش بود، سفارش غذا پیک را دستش بیشتر بود تا اینکه حالا یه نفر درخواست پیک بزنن. البته اونم باز همچنان مدل اولیه باز همچنان بی تو بی بود، بچهای بازار و نمیدونم اینا درخواست آن دیمند میدادن، ولی شاید اسکیل کردنش یه مقداری سخت بود. ولی الوپیک و اینا سمت هات دلیوری و اینا نمیدونم اونا به این سمت نرفتن. یعنی اول از همه میخوام ببینم، من الان داشتی حرف میزدی 2 تا تفاوت احساس کردم که با الوپیک داشتین. یکی در نوع دلیوریتون بود، یعنی چه نوع و یعنی به چه بیزنس های سرویس میدادین، و یکی هم تو گفتی مدلتون سابسکریپشنی بود، یعنی شما از وندور چه بخواد استفاده کنه از این سرویس چه استفاده نکنه، یعنی چه یوزج داشته باشه تو اون روز چه مورد استفاده اون روز نشه باشه، باید پول ماهیانه‌ش رو پرداخت کنه. درست فهمیدم؟ آره فریمیوم پلن هم داریم ما، ولی بس بگم مثلا این سابسکریپشن چرا وجود دارد و بعد تفاوت رو با الوپیک بهت میگم. به این مهمترین تفاوتی که بین میاره و سرویس های مثل الوپیک اسنپ باکس هست متوسط مسافت ارساله. ما متوسط فاصله هواییمون بین وندور تا مشتری نهایی 1.2 کیلومتر هواییم، در صورتی که تو اون بیزینس ها 5 تا 7 کیلومتره. خب و این اصلا زمین بازی این دلیوری رو عوض میکنه. و دوم این که مهمترین چیزی که ما میدیم به وندورا ارسال سریعه، یعنی ما باید خیلی سریع برسیم اونجا. مهم نیستش که بعدش چه اتفاقی میفته، مهم نیستش که قبلش چه اتفاقی افتاده، مهمه که ما سریع برسیم و فقط بتونیم اون بسته رو از روی کانتر برداریم بریم، این بسته ها رو کانتر نمونه و سریع وری بدیم بهش، اون دیگه مهم نیست، حالا 1 ماه بعد 2 ماه بعد. ببین اون فاصله انقدر کمه که خود به خود یعنی چیز همش لاک پشت هم باشه میرسی بالاخره. ولی یه مثال میزنی مشتریاتون کیا بودن، مثلا چه تیپ مشتریایی دارین راجع صحبت می‌کنیم، چه نوع مشتریایی که اینقدر براشون سرعت اوکی. پس شما دلیوریای غذا هم هات دلیوری ها رو اینا رو انجام میدید؟ آره، یعنی ما الان مثلا 70% مشتریای غیر پلتفرمیمون رستورانن. الوپیک تو این بازی نبود. کپیکت داشتیم، آره، یعنی الوپیک هم چند بار اومد تو این بازیه، حتی اون اومدن مثلا مدل ددیکیتد و تست کردن و اینا، اصلا با هدف همین ورود به این بازار غذا و اینا بود. و اسنپ هم چند بار مدل ما رو پیاده کرد. فکر میکنم یه دوره هم حتی همین ونچر گروه صنعتی هم اومد سمت این بازاره، ولی اونا انقدر درگیر ونچرای خودشون بودن، اون ونچرایی که خودشون داشتن اوردر میگرفتن، که خیلی به این وندورا ایندیویدوالی توجه خاصی نکردن. اینطور بگم که میاره رقابت میکرد با پیک رستوران
با اون پیکای استخدامی که میشوندنشون میگفتن محمد بود دوباره مثلا این غذا رو برسون بیا. و هم امروز هم رقابتمون هنوز همینه. و آره این کاری بود که ما میکردیم. یه چیز دیگر رو میخواستم بهت بگم که یادم رفت. یادم رفتی؟ یادت اومد که یه چیزی می‌خواستی که یادت. آره. ببین من اون روزا رو یادمه، خیلی هم جنگ عجیب غریبی بود. یکیش همین متقاعد کردن رستورانا برای ما. این اصلا چرا ما میخوایم، اصلا اول از همه که بزرگترین اشتباه هم نمیتونم بهش بگم، شانس حتی میتونم بهت بگم، بزرگترین شانسی که به نظر من اسنپ اوورد این بود که با اسنپ ماشین شروع کرد و بعد رفت اسنپ باکس و اینا هم که اونم باز اسنپ باکس هم بچهای خودمون بودن که بعد رفتن خریدنشون و اینا دیگه، یعنی بعد دوسته خودمون بودن و از دلیوری شروع کردن خیلی راحت تر وارد مارکت اسنپ فود شد. حالا اونم با خرید زود فود که زود فود هم اصلا هنوز خیلی تقریبا فقط یه نقطه شروعی داشتن، یعنی هنوز بیزنس خیلی ترایوینگی نبود که بگی وای الان مثلا رفتن اینو خریدن و اینا، یه قیمت خیلی خنده دارم گرفتنشون. ولی شروع یعنی مثلا من اتفاقا با توجه به شناختی که از مارکت پیدا کرده بودم خیلی زود فهمیدم که مثلا اون موقع بازی لاجیستیکه، یعنی سفارش آنلاین غذا بازی لاجیستیکه، چون ما هم خودمون شروع کردیم غذاها رو ما داشتیم، یعنی اسکیل کردن فروش غذا و منو و مارکتینگ وبسایت خیلی چالش نبود، چالش اپریشنش خیلی زیاد بود. میدونی اینی که غذا، یعنی تیم ساپورت ما همیشه زیر یه فشار سنگینه، آقا غذای من کجاست، غذای من دیر شد، غذای من کنسل شد، غذای من نمیدونم نوشابش نیامد، نمیدونم همش زیر یه همچین فشاری بودیم و تمام زیرساختای پلتفرم ما هم همش رفته روی این حساب. یعنی مثلا ما همش دیگه مثلا به خاطر اینکه یعنی ما تیممون فقط بیشتر روی اپتیمایزیشن کاستومر ساپورت بود که آقا مثلا اگر تا 45 دقیقه یه ساعت نگذشته که اصلا مثلا سعی می‌کردی هی به تیم ساپورت وصل نکنی، چون مینیمم یه ساعت رو باید وقت بدی با چت مسیج‌ها و بات‌های مختلف یارو رو بچرخونی تا مطمئن باشی که واقعا آرگومنته، چون واقعا ملت هم انتظارهای عجیب غریبی داشتن دیگه، میدونی. یعنی مثلا بذار من یه خاطره تعریف کنم اینجا. یارو زنگ می‌زد بره جان سر من چیکار کنم قرب شکل اومدم زنگ بزنم آخه ما اینا رو بخشینم بگم حالا چون مثلا ملت میگن باز تفسیر توی دیگه، ما شماره رستوران رو گذاشته بودیم، یعنی یه مدت به بعد شماره تلفن‌ها رو حتی موقعی که میومد یارو مثلا مسیج میزد به ساپورت میگفتیم آقا برای چنین اتفاقاتی اینم شماره تلفن رستوران زنگ بزن به اون. ما دیگه فقط بحث دلیوری رو داشتیم. ولی خب به خاطر اینکه ببین 2-3 تا چیز توی بیزنس‌های پلتفرم خیلی مهم بودن دیگه، مثل بیزنس‌های پلتفرم یه نوع پلتفرم بودیم دیگه. یکی توی پلتفرم مثل ایربی‌ام مثل تمام تولای دیگه تو با جمع کردن ریتینگ و امتیازدهی داری یه اکونومی اصلا داری درست میکنی، میدونی. یعنی ما اصلا از یه طرف دیگه آرگومنت اون که آقا وقتی تو زورت زیاد میشه، قدرت تو مارکت زیاد میشه، اون وقت میتونی به رستوران‌ها بگی برای اینکه ستاره‌اتو بالا نگهداری مثل تو اسنپ و اینا هم راننده به راننده ستاره بدن. ما یه سرمایه گذاری کرده بودیم که یواش یواش قدرتت و انقدر حرفت برو داشته باشه تو مارکت که ما اصلا توی یه حدی هم بودیم که آقا اصلا دیگه بعداً میتونستیم بگیم آقا امروز من میخوام شهر رو قیمه بدم، آقا اصلا قیمه درست کنین. یعنی حتی میتونستی اپتیمایز هم بکنی برای اینکه رستوران چی درست کنن چی درست نکنن. ولی منتهای مراتب نداشتن پیک خیلی به ضرر ما تمام شد و اینو خیلی زودم فهمیدیم. یعنی خیلی طول نکشید که بخوایم به این قضیه برسیم که آقا مثلا نداشتن پیک همین هم که داریم با هم صحبت میکنیم، ماها خیلی زود صحبت کردیم، شروع کردم به صحبت دیگه با الو پیک با میاره. اسنپ چون با اسنپ شروع کرده بود خیلی راحت تر وارد سفارش آنلاین غذا شدن براش بود دیگه. یعنی فقط تو یه استور فرانت و فقط اون لایه جلویی رو میخوای برای فروش غذا. اتفاقی برای دوردش هم افتاد دیگه. دوردش هم کاملا اول دلیوری شروع کرد، اونم اومد گفتش که آقا من API پیکم. اصلا پیچ دوردش همچنان توی وای کامبیناتور هست، جز یکی از معروف ترین پیچ ها هم هست توی وای کامبیناتور. یعنی ملت من بهشون پیشنهاد میکنم برن رو یوتیوب پیچ دوردش رو نگاه کنن.
Hey, I'm Stanley. I'm a Stanford CS major. I did front-end engineering at Facebook. Hey, I'm Andy. I'm also a Stanford CS major, and I did platform engineering at Facebook. I'm Evan. I was on the founding team of Vivo, the music video service. And I'm Tony. I was a product editor at Square. And the four of us came together about 6 months ago to work on software for small business owners. But we didn't have a need at first, so we just went out and talked to all the small business owners we could find. After over 100 interviews, we came across a really interesting problem with small business restaurants in an area like this, Palo Alto. Yeah, so it turns out restaurants in Palo Alto don't deliver, even though they really want to, but they can't afford it. But their consumers are craving for it, but the places that the consumers love just can't deliver. And we also found out about these delivery drivers who had a ton of spare time, and they all wanted to earn extra cash during that downtime. Right. And so that's when we built an initial product, PaloAltoDelivery.com. And how it worked is the customer goes to the website and places an online order that gets automatically sent to the restaurant. And then we, as the dispatchers, with some pretty neat routing and batching algorithms, we're able to send the drivers efficiently to get the orders to the customers at a really fast time. Yeah, and the four of us actually started off as delivery drivers. And over time, we hired more as we grew. And in our first month of launch, with not much marketing, we got over 150 paying customers in the Palo Alto area, which was really awesome. And from that, we generated over $10,000 in sales. که اون سرویس دلیوری پیک میداد به تمام سایت‌های سفارش آنلاین غذا. گذشت خودش اینطوری بود که چرا خودم نکنم، سایتش هم خودم میزنم دیگه، که کاملا دوردش تبدیل شد به سایت سفارش آنلاین غذایی که دلیوری هم داشت. و این المنت خیلی مهمی بود. جایی که من خیلی از این قضیه غم دارم این بود که این دیله باید خیلی سریع انجام میشد. به قول تو منم تصویر گرفته بودم آقا سریع الوپک بریم انجام بدیم، ولی چیزی که فکر می‌کردی خیلی زود باید انجام بشه تقریبا شد نقطه ضعفش دیگه، چون نه با میاره شد آخر، نه با الوپک شد آخر، نه دیجیکالا اومد تو هیچ کدومش گذاشت. و همه اینا هم راستشو بخوای من به نتیجه که رسیدم بعد از این همه پادکست با آدما که گذاشتم، من فهمیدم که چون سراوا سرمایه گذار اکوسیستم بود، ولی سراوا تقریبا تمام بتاش هم روی دیجیکالا بود، این بزرگترین کانفلیکت برای تمام بچه‌ای بودن که با سراوا بود. یعنی با هر کی صحبت می‌کنی سراوا ترکوندش، به خاطر اینکه هم یه جوری می‌خواستن با دیجیکالا دیل بکنن آخرش به عنوان بزرگترین پلیر بازی تو مارکت مثل همه جای دنیا، ولی کانفلیکت سرمایه گذار با سهامی که تو دیجیکالا داشت و همون سرمایه گذار سهام داشت توی استارتاپ‌های دیگه، در صورتی که باید این کاملا به یه نقطه عطفی تبدیل می‌شد، ولی برعکسش تموم شد. حالا اون چیزی که می‌خواستم بهت بگم این بود که حالا منم یه دور میتونم داستانو از زاویه نگاه خودم تعریف کنم به اونی که داشت کار لوجستیکر میکرد. خب آره دیگه، مام شهودمون اصلا چرا پست میس انقدر برامون جذاب شد. پست میس یه تگلاین داشت که میگفت من آمازون Z2A ام و ما اصلا عاشق این شعاره بودیم که آقا چرا همه باید برن از فولفیلمنت سنتر شروع کنن، چرا باید همه برن از تأمین شروع کنن، چرا باید همه برن از مثلا کاستومر شروع کنن، بیایم یه کاری کنیم که همین لوکال بیزینس ها رو ایمپاور کنیم و نیازهای مردم مرتفع میشه. و من چرا مثلا برای یه دونه مثلا گوشی باید 4 روز منتظر بمونم؟ اوکی دیگه مثلا 1 ساعت بعد برسون دستم دیگه. و خب معلومه که این بریره. حالا این تو حوزه ای کامرسیش میگم، ولی بریم واقعا تو اون حوزه اصلی کیو کامرسی چه اتفاقی داشت میافتاد. آبان آذر سال 95 بود. کلمو اون موقع امدی زودفود بود و با مازیار نمیدونم یه آشناییتی داشت. کلمو با مازیار تماس گرفت که ما پیکاتون رو توی پارک آفتاب ونک دیدیم، ما یه دور ترای کردیم سال گذشته برای اینکه خودمون غذا رو دلیور کنیم و فیل کردیم توی ماجرا. شما چجوری سهم پیکاتون رو زیاد کردیم و بیایم با هم دیگه شروع کنیم یه کاری کردن. یه پروژه مشترکی رو انداختیم به اسم زود میاره. API هم تو 3 روز آوردیم بالا. کل تیم ما چند نفر بود؟ 5 نفر بود. چند تا پیک داشتیم؟ 50-60 تا پیک. گفتیم اوکیه بریم از توی شیخ بای با هم دیگه کار کردم. ببین من چون خودم اون موقع میرفتم بالا سر پیکا تو محل وای میستم، تصویری که من اون موقع میدیدم چی بود؟ اوردرای ریحون میومد، چیلی بری میومد، زود فود میومد. حالا هیچ کدوم مارکت شیر خیلی بزرگی نداشتم. مثلا یادمه که زود فود اون موقع در کل ایران 3-4 هزار تا مثلا اوردر میگرفت روزانه. تصویری که من میدیدم چی بود؟ پیک میره
طرف 20 تا سفارش تلفنی گرفته بود، یه دونه سفارش آنلاین. زود فودی که اسنپ شده بود البته دیگه. نه زود اسنپ فود 3000 تا خیلی بود حاجی اون موقع. ببین من یادمه که این چیزی بود که کلمو بر ما فرستاد، یعنی فایلی بود که کلمو بر ما فرستاد که در کل ایران مثلا 3 تا 4 کی ما پیک تایم ما داریم اوردر میگیریم. خیلی هم البته با شهودی که اون موقع داشتم برام عجیب نبوده. حالا میتونم مثلا دارم دیگه خورده عددش بگم. اسنپ فود نشده بود، زود فود بود. پیک ما میرفت، مهمترین مأموریت که ما به پیک میدادیم این که فقط برو انقدر پشت در این وندور وایسا به مغازش بزن که این 50 دقیقه غذای آنلاین فود رو طول نده، از رو بده زودتر بیاد بره. چرا؟ چون میگفتش که ببین این اصلا یه اصطلاحی داشتن رستوران اون موقع، میگفتن که این سفارش که مال من نیست، این سفارش مال اونه، کمیسیونشو اون داره برمی‌داره. من وقتی سفارش تلفنی بدون کمیسیون دارم میگیرم، برای چی اول باید بیام اینو بذارم تو اولویت؟ و ما اولین کاری که کردیم سعی کردیم که با فرستادن پیک یه پرژری بذاریم روی اون آقای صندوقدار و شف اونجا که بود تو رو خدا مثلا این غذا رو زودتر بده ما ببریم. اولین مندیتمون این بود. دومین مندیتمون هم این بود که جلوی دور خوردن مشتری رو بگیریم. خیلی خوب شده بود دیگه، این آنلاین فودا تبدیل شده بودن به یه سری جایی که اصلا تو بگو 50% من بهت کمیسیون میدم، عالیه، تو با هر سولوشن دیگه ای هزینه جذب مشتری منو کم کردی برام، میرم دورت هم میزنم. خیلی هم راحت بود دیگه، یعنی معاملهش اصلا 2 تا 4 تایی نداشت. اگر قراره که من به تو 15% بدم، خب اینم 10% به خود مشتری میدم دیگه. چه دلیلی داره الان تو بیای یعنی اون مشتری بیاد از تو سفارش بده؟ چون یه نکته دیگه هم داره، اینو هم تو گزارش دوردش تصدیقش میکنه، هم ما واقعا در واقعیت عینی دیدیم این ماجرا رو. به نظرم یه فرقی که کیو کامرس با حالا کیو کامرس علل خصوص وقتی داریم در مورد فرش و فود صحبت میکنیم با ای کامرس داره، چسبندگی بین کانسیومر با وندور به مراتب بیشتر است و چسبندگی بین کانسیومر با پلتفرم خیلی کمتر است. یعنی درسته که میگیم که آنلاین فود قطعاً کامنتاش کمک میکنه، قطعاً ریتینگ کمک میکنه، قطعاً لوجستیک کمک میکنه، ولی تهش من قبلش این فکر کنم گزارشی که دوردش بود یه دفعه داشتم میخوندم که میگفت 85% اوردرهایی که روی دوردش گذاشته میشه از سرچ نمیاد، 85% مستقیما میرن وندور رو قبلش سرچ کردن و فقط از اون وندور اوردر میدن. این تجربه زیسته خود منم همین است. من اگر امروز حوث مثلا کباب کوبیده میکنم، میدونم از کدوم کوبیده فروشی میخوام بگیرم و فقط میرم از اون پلتفرم استفاده میکنم. و خب خیلی طبیعیه تو وقتی لوجستیک نداشته باشی عالی میشه دیگه، میشه یک چنل جذب مشتری و بعدش دیگه خود وندور داره اون کارا رو میکنه. این پیکه این دوتا کارو میکنه، یعنی یکی این که کانسیومر رو قایم میکنه که من رفتم این همه کک خرج کردم برای اینکه اینو بیارم و اصلا ریتنشنش برام سود دهه و تو داری ریتنشنش رو اتفاقا از من میدزدی. و دومیش هم این که اکسپریانس هم end to end دیگه کنترل میکنم. از زاویه نگاه من علت باخت چیلیوری و ریحون دقیقا همین نقطه بود. یعنی روزی که سنپ اون موقع زودفود اکسپرس بود اسم ناوگان زودفود داشت تمام در واقع مأموریتش رو میذاشت پای این که ناوگانش رو بزرگ کنه، این ور داشتن مأموریت رو میذاشتن پای این که بجنگیم برای این که ووچر بدیم کانسیومر رو بیاریم و تو میآوردی کانسیومرم ولی کانسیومر دور میخورد، تو میآوردی کانسیومرم ولی نمیتونستی تجربهش رو مدیریت کنی و این اتفاق داشت میشکست. و من نمیدونم چندین بار سعی کردم با هر آدمی در سراوا کانال بگیرم که آقا بذارید این کار رو ما بریم با ریحون بکنیم. مأموریت الوپیک اون سی تو سی است، مأموریت الوپیک دنبال چیز دیگه میگرده و اوکی اصلا بگیم بهترین فیچرها هم داره، این مارکت رو ما رفتیم گشتیم. اون چیزی که میخواستم موقعا بگم همین بود. ما یه شعاری داشتیم توی میاره سال 96 وقت تأسیس کردیم به اسم این که به هر کجا به هر تعداد در هر زمان، و فهمیدیم که هر ستای اینا مضر میاره است. میاره باید یه شعار داشته باشه، خیلی سریع میرسم پیشت، ولی برای اینکه بتونم خیلی سریع برسم من نمیتونم پیک وسط خیابون خلق کنم. من پردیکشنی از اوردرهایی که قراره بیاد ما خیلی دیر مطلع میشیم. اوردر رو پلتفرم گرفته، خود مثلا وندور گرفته و به ما میگه ببین الان این 30 دقیقه دیگه قند خونشم افتاده و باید غذا رو دستش رسونده باشی و من اون موقع باید همین کار رو انجام بدم.
یکی از خوبیایی که مثلا اینایی که توی در واقع این سرویس لوجستیکایی که برای مثلا خود اسنپ کار میکنن یا برای مثلا گلرنگ کار میکنن یا برای خود دیجیکال قبل‌تر کار میکردن، یکی از خوبی‌ها این بود که آقا این پیچ دیمند دست خودمه، یه موقعی به شورتیج پیک میخورم بی خودی نمیرم اوردر رو بگیرم. ولی فضای ما تو میاره کاملا معکوسه. اوردر گرفته شده، بسکت هزینه دلیوری نسبت به بسکت ولیو اوردر چقدره؟ 15%. قطعا هیچ کسی نمیاد یه چنین چیزی رو فدای پیک بکنه به خاطر یک درآمد 100% و به خاطر 15% فیلش بکنه. و اینجایی که میگم که اصلا دینامیک بازار فهمیدیم که روی یک کیفیت سرویس سواره و آدما اوکی ان با اینکه این 15% بکن 16%، اصلا بکن 17%، ولی بذار من توسعه پیدا کنم. و ماجرا همینه. یعنی میخوام بگم که اگر ما اون موقع زوری هم میزدیم، چون ما با چیلیوری هم همین کارو کردیم، ما با چیلیوری هم رفتیم اینتگریت کردیم، شروع کردیم. علیرضا یه جایی به بعد تصمیم گرفت که موتوچیلی رو راه بندازه. گفتم علیرضا تو داری دوباره چرخ رو سعی میکنی اختراع کنی و بیا و نکنیم این کار رو، بیا هم تو منو یوتیلایز میکنی هم من تو رو یوتیلایز میکنم و اگر مشکلی هم هست بدون فکر نکن که بری امروز خودت این ناوگانر رو بزنی اتفاق عجیبی میفته. اوکی یه فیدبک بده، سرویس رو استیبل میکنی، ولی میاره 3 سال تو این کاره و تو دیگه چرا میری این کارو میکنی؟ که موتوچیلی هم فکر می‌کنم 7-8 ماه قبل از اینکه کل چیلیوری بسته بشه زده شد و بعدش هم اولین جایی که در واقع ما متوجه شدیم که اصلا چیلیوری قراره بسته بشه اینه که به پیکاش خبر دادن که آره بیایید. و این تفاوت ذاتی است و منم با تو خیلی همصفم. سفارشگیری در کیو کامرس کمینش بازی مارکتینگ، کمینش کانسیومره. اصل ماجرا لوجستیکه و اگر لوجستیک رو دستت گرفتی، اگر نگرفتی همم یه کریتیکال پوینتی هم داره انگار. سهیل مثلا نمونه‌های دنیاش هم ببینیم، مثلا رو 5000 اوردر دیلی انگار میمونن و تموم میشه و دیگه نمیتونن بیشتر از اون اسکیل کنن. آره ماجرای اینه و ما واقعا تجربه ای که این مدت داشتیم قشنگ تصدیق همین ماجرایی که تو داری تعریف میکنی. ببین در رابطه با این که تجربه مشتری خیلی مهم بود و اون کردن این A to Z، یعنی از زمان ثبت سفارش و تا دلیور کردن غذا خیلی مهم بود، با این کاملا باید موافقم. ولی باید مخالفم که دلیل شکست چیلیوری و ریحون در مشتری مداری و بیزینس و اینا نبود. یعنی اینجوری نبود که مثلا بازی رو باختیم، ما بازی رو اصلا بازی تمام نشد، سوت و نیمه وسط بازی زدن، میدونی، یعنی اینطوری شد. چون یعنی اصلا بحث این نبود که مشتری که نرفتن، که تحریممون که نکردم یا آقا رفتن دیگه اوردراشون کمه بیزنس خوب نیست ببندیم. مال خیلی خیلی سادهش اینطوری بود که برجام وقتی پاره شد اینوستورهای خارجی دیگه نتونستن بیان، قیمت دلار انقدری تغییر کرد که تمام بیزنس مدل‌ها کاملا دیگه اصلا احمقانه شده بود. تو قرار بود رو هر سفارش غذا $1 در بیاری، شد 30 سنت. و بعدش هم که دلیلی هم که چیلیوری و بذار اینجوری بگم، من حالا شاید داستانا رو چند بار تعریف کردم ولی این تیکه آخرش رو شاید نگفته باشم. دلیلی که اصلا چیلیوری و ریحون مرج شدن و این تو بازی زمانی که دیگه منم برگشتم خاطر کانادا، من فقط تو هیئت مدیره بودم، دلیلش این بود که کلا خب اسنپ پول، ببین این بازیای کپیتال اینتنسیو ان، خب یعنی باید تو پول خیلی زیادی خرجشون می‌کنی. همه اینو میدونن، این هر کی میخواد شروع کنه. الان به قول خودت حتی دوردش اگه قرار بود با این وضع ما بود که دوردش و پستمیت و اینا همه روز اول مرده بودن، که اینا فقط تاباوری تو بیزنس با پول زیاد، یعنی با انقدر اینا رو تو بیزنس نگه داشتن تا دیگه رسید به یه شرایطی به وجود اومد که دیگه حالا میتونستن دیگه مثلا یعنی با پول زیاد، قلدری پول زیاد بود، کاملا پول قلدری زیاد بود این بازی سفارش آنلاین غذا و اینا. و اسنپ خب ماشاءالله به واسطه پولی که داشت و سورسش هم به واسطه تحریما قطع نشد، همچنان تازوند هزینه کرد. اتفاقا که آندرداگ بودن و پلیر دوم بودن خیلی سکسیه برای اینوستورها و حتی برای خروج. یعنی مثلا خروج بیزنس دوم
راحت تره. یعنی مثلا ما راحت تر میتونستیم مثلا بفروشیم به اسنپ. حالا تازه تو اون بازی که اصلا ما جنگ خودمون هم خودمون ادعای نفر اول بودن داشتیم، میدونی. ولی حالا اگه فرض رو بریم بگیری که مثلا اسنپ خیلی بعدش یه گنده تر شد و اینا، خب برای ما اصلا جذاب تر بود، چون ما راحت تر میتونستیم بفروشیم به اونا خودشون حالا مشکل خروج داشتن، اونا دیگه آی پی او میشدن یه وقت کمپانی، ولی برای ما جذاب تر بود که بیان بیرون. برای اینوستورها هم جذاب تر بود، سریعتر میتونستن کمپانی رو بفروشیم به کمپانی نفر اول، سریع پولشون رو کش کنن اینوستورها. بنابراین اصلا کلا پلیر دوم بودن جذاب بود. یعنی ما اصلا اینی که شده بودیم داشتیم میشونیم پلیر دومم برای همه جذاب بود. یعنی اینطوری نبود که وای ما نفر دوم مارکتینگ، برای همه جذاب بود اصلا آندرداگ باشی، چون راحت‌تر خروج می‌کردی از بازی. اتفاقی که افتاد این بود که حالا با توجه به شرایط سرمایه‌گذاری و جو بد سرمایه‌گذاری که اتفاق افتاد، از اونجایی که اصلا سرمایه‌گذار زیاد ما توی ایران نداشتیم، 2-3 تا تک اینوستوری هم که پایه بودن پول بذارن بین چیلیوری و ریحون دو دل بودن. میدونی اینجوریه که ای بابا حالا 2 تا کلان 3 تا اینوستور هست، ما می‌خوایم پول بذاریم. حالا دیگه این وسط من دو به شکم بازی چیلیوری و ریحون هم نزدیکه، معلومم نیست که الان رو این بذارم درسته یا رو این بذارم درسته. واسه همین صحبت سرمایه‌گذاری که هم داشت سخت انجام میشد که آقا نشستیم صحبت کردیم با علیرضا، یعنی هر دو طرف اومدیم ما هم صحبت کردیم که آقا بیا این ترس سرمایه‌گذار رو بریزیم دور، به یکیشیم بگیم آقا همین یه دونه است، انقدر نگران نباش رو این بذارم یا رو این بذارم، ما یکی میشیم، زورامون هم یکی میکنیم، پولامون هم یکی میکنیم. و به قول علیرضا اصلا قرار بود گفت، علیرضا گفت من اینوستمنت میارم اگه مرچی، یعنی یه پاتکی دیگه هم که ما خوردیم راستش رو بخوای این بود. یعنی من که خودم اصلا با مرجع خیلی چون من ادعا داشتم که برای اولش داریم میکنیم، اصلا داستان این که من ضرر خیلی زیادی کردم، چون من موقعی که برگشتم کانادا قابلیت فروش سهاممو داشتم و سراوا گفت من کل سهامتو میخرم با مشتی، بعد منم اینجوری که نه نمیفروشم. یعنی من چون کاملا میدونستم بیزنس داره سیر سعودی داره، زیر بار نرفتم که سهاممو بفروشم بعد از اینکه دلار البته گرون شده، چون اولش هم اصلا فروختم، بعد دست دادیم، بعد که دلار گرون شد گفتم نه دیگه اگه قرار بره این باشه، اون موقع آف دیل خوب گرفته بودم پایه بودم میام بیرون، الان دیگه نمیام بیرون که دلار اینطوری شده و شما میخواین با دلار نیمایی با ما حساب بکنین. ما با علیرضا مرج شدیم، چیلیوری رو هم مرج کردیم، تمام کلی هم برای سافر خفن ما داشتیم، برای ما تمام سافر حداقل از سمت رستورانا. ببین مثلا ما زمان خیلی زیادی گذاشتیم اپلیکیشن لاجستیک و اینتگریشن با الاپک نوشتیم، یا کل اپلیکیشن های رستورانا رو نوشته بودیم. مثلا 5 تا اپلیکیشن بود ریحون، یه دونه نبود. اپ موبایل بود و وب 2 تاش بود، اپ رستورانا بود، اپ مدیریت بود، اپ مالی بود، تمام این دارم با از صفر می‌نوشتیم. و وقتی با علیرضا صحبت کردیم و این 2 تا کمپانی مرج شدن که باز اگه من مدیر عامل نیستم که تقریبا هم فقط از دور نظاره‌گر بودم و توی هیئت مدیره بودم، و انتونی از سمت اینوستورای یونانیمون کو سی او بود، بابک هم یعنی سی ای او هم نداشتیم، 2 نفر بودن، یکی از سمت اینوستور یونانیمون، یکی هم از سمت سراوا، چون منم که نبودم دیگه، میدونی کو سی او هم بودن. همیشه هم بود که سی او کیه، این بازی‌های پیکی بلایندرز بود، یارو میگفت who's the boss، یارو میگفت I'm the oldest، همین جوری بود بالا ما. خب بعد آخرم یه رفتیم تو و متاسفانه علیرضا هم انقدر شرایطی داشت بد و بدتر میشد نتونست سرمایه‌گذار پیدا بکنی. حالا میگفتی باشه سرمایه‌گذار پیدا نکردی، پولم دیگه نداری، پولت داره تموم میشه. هر 2 تا سرمایه‌گذارایی که داشتن بکاف کردن فعلا به خاطر شرایط تحریم و تو داری بلید میکنی، چون پولت اصلا سرویس سفارش غذا تو روز تو میری بیرون که یه پولی خرج کرده باشی بیرون. و دیگه این وسط کوویده که رستورانا بستن تیر آخر بود. همه میدونستیم که کووید دوران طلایی خواهد بود. به هر حال آدما که میرن تو خونه لاک داون میشن میخوان آنلاین غذا دیگه، واسه راه دیگه اصلا ندارن. درباره این بازی قضیه که کووید ولی دیگه انقدی پول نداشتی که بتونی، چون رستوران فکر کنم چند ماهی بسته بودن، 1-2 ماه بسته بودن رستورانا، تقریبا 2 ماه بسته بود. آره و دیگه نمیتونستی چون تو نمیتونی آدمو تو اخراج کنی بعد دیگه خب بچه‌ها هر موقع بیزنس باز شد دوباره برگردین دوباره هایرتون کنم. چرا نمیتونی؟ ما این کار کردیم، مجبور شدیم بکنیم. نمیتون بابا، من آخه شما تو به کیات گفتی به پیکات، من انجینیرمو نمیتونم یا حقوقتون نمیدم آخه. ما به انجینیرمون گفتیم و همراه بودن. آره ولی خب فقط حالا بحث چیز یه طرفه،
بحث هد کانت تو سالری تو اینا، ولی خب هزینه‌های خیلی زیادی داشتی میدونی و نمیدونستی هم که تا این قضیه تا کی قراره ادامه پیدا بکنه و پولا هم دیگه تقریبا تموم شده بود و اینم به هزار به این حساب که تو خیلی قبل‌تر توی پروسه جذب سرمایه بودیم. ما پروسه جذب سرمایه با خیلی قبل‌تر تو دیجیکال، یعنی خیلی هم دیر بودیم، اینجوری نبود که مثلا خیلی هم فرشیم یهو فهمیدیم که کووید شد. دیگه آخر دیگه آلردی تو خیلی وقت بود خستم بودی از این دیلایی که نشده، دیگه آخرش که داری خودت کشون میکشی کووید هم شده، تحریم‌ها هم بیشتر شده میدونی. و چرا فکر کنم یه بازه زمانی حالا علیرضا، من خیلی داستانا رو میدونم چون من بازه خیلی بعدش رفتم ایران صحبت کردم، داستاناشو تعریف نمی‌کنم مگر اینکه خودش روزی دوست داشته باشه بیا تو پادکست تعریف بکنه. علیرضا هم همچین اینطوری نبود، اون بنده خودم خیلی سعی کرد نگرش داره قضیه رو میدونی. فکر کنم بچهای چیلیوری بدونن، حالا تو میگی بچه‌هاتون امیدوارم بشنون این پادکست رو، داری میگی چه میدونم بچه‌هاتون کار نگردن، داستانایی که من شنیدم حالا امیدوارم صحتشون نمیدونم ولی خیلی دلیل نداره دروغ باشه. علیرضا به همه بچه‌هاش رفته بودن پشت چیلیوری در رو بسته بودن، علیرضا دورت داشت اتاق بیاد بیرون، یعنی همچین فازی بوده. این یه مورد. حالا دیگه نمیخوام میکروفون میخوام دوباره پاس بدم در رابطه با این که یه داستان دیگه هم گفتی که دلیلی نمیدن که رستوران این با این حرفت هم موافق نیستم. برای یکی دو سه تا رستورانی که میشناسی آره، ولی مثلا منی که الان من یه شاورمایی همین بغلم خیلی دوست دارم، یعنی با دمپایی پام میکنم میرم شاورما میگیرم میام، از همونم ترجیح میدم که آنلاین سفارش بدم برم بگیرم بیام. پیکاپ هم میزنم، یعنی آپشن دلیوریش هم نمیزنم، آپشن پیکاپشو میزنم. ببین به خاطر این آره روزای اول حرفتو میفهم، ولی بعد از اینکه دیگه یواش یواش سیستم امتیازدهی رو امتحان کردی، پوینتس داری میگیری، کالکت داریم که سیستم پیمنتت به راهه، پشتیبانیت به راهه، کامنت ها و اینات همه اونجاست. اگر پولت چون دیگه مثلا تو اگه الان به اوبر ایتس مثلا یو مسیج بزنی بگی آقا تو این غذا نوشابه نیست، دیگه بس نوشابه رو همونجا پس میده بهت پولشو، دیگه نمیره بگی باشه بابا دروغ گفتی بذار من برم زنگ بزنم برسام ببینم نوشابه رو ندادی یا نه. میدونی واسه همین خب یه مقداری ولیو ادد داره دیگه، یعنی این قدم چیزی است. و عادت، ببین عادت مهمه، یعنی که من سری گوشیمو درم بزنم همون اوردر همون شاورما قبلیم خیلی سریع‌تره، برم با یارو بحث کنم سلام داشتم چطوری خوبی. میدونی این عادت خیلی نکته مهمی بود و اصلا دلیل که سفارش دادن غذا هزینه بر بود به خاطر ایجاد عادت بود. تو یکی دو سه سالی داشتی فقط آدما رو عادت میدادی که سفارش غذا دیگه تلفن نیست با گوشیه. میدونی این تو هزینه اینو دادی و هزینه اینو دادی و بعد تقدیمش کردی به بیزنس دیگه. آره منم با تو همصفم تو این ماجرا، یعنی عادت که خیلی مهمه، مخصوصا یه بیزنسی مثلا بیزنس غذا یا گروسری که فرکانس خرید در ماه خیلی بالاست و معلومه که عادت توش خیلی مهمه. نکته دیگه ایه تو میتونی این بیزنس رو داشته باشی و همه این ولیو ادد دارم داشته باشی ولی آپسش تحمل نکنی دیگه. اینم یه روی کرده دیگه، مثلا روی کردیه که فلیپ دیش برداشته، روی کردیه که یام برداشته. بیام چیکار کرد؟ مثلا تاکو بل و پیتزا هات و KFC من چیکار میکنن؟ چجوری بزرگ شدن اینقدر و فروششون واقعا فروشه الان قابل قیاسیه با دوردشت، فروش دیجیتالشون رو میگم. حتی یه چیزی هم بهت بگم این وسط، من یه چیزی هم امروز که نه، یعنی در گذشته نه چند داشتم فکر میکردم، آخرش هم همه این بیزنس هایی که من تو اسمشون رو میبریم که مثال کردیم مدل کردیم، هی میگیم نمیدونم اوبر ایتس و نمیدونم واسه خودمون هم هی اسم میاریم، نمیدونم پست میتس و نمیدونم تمام دوردش و اینا. حاجی اینا مثلا یارو دیگه الان هم تو ایرانه، هم تو کانادا، هم تو اروپا، میدونی، یعنی تازه اینا توی همچین اسکیلایی هم تونستن سود دشن. ما حالا دیگه خودمون رو کشته بودیم. ایران هم که واقعا یه چند تا شهر بزرگ داشتی که دیگه سرویس سفارش غذا و اینا بخواد آنلاین باشه، شهرهای بزرگ، تهرانش هم گنده نبود، چه برسه حالا دیگه شهرهای دیگه. نسبت به این چیزایی که من دارم، به این قولایی که من دارم میبینم و هزینه‌هامون هم یکی بود، یعنی تو هم اندازه پستمیت باید اینفراستراکچر میساختی و وبسایت درست میکردی و کاراشو میکردی، چون روی اونور قضیه که یعنی هزینه‌های یکی، مارکت‌های فوق‌العاده متفاوت. میدونی؟ میفهمم چی میگی. ببین یه خورده میفهمم ولی یه خورده با هم زاویه نگاهمون متفاوته، چون من فکر میکنم که رفتار توی ایران به شدت رفتار عجیبی است. دوردش including Volt
دارم میگم تونسته 2 میلیارد اوردر 2023 بزنه که به نظر میاد که نسبت به یعنی این چیزی که الان سرچ کردم 263 میلیون 2 میلیارد اوردر میشه مثلا روزی چقدر؟ برای کجا رو داری میگی؟ الان برای دوردشو دارم میگم، یعنی میخوام یه قیاسی بگیرم که بهت بگم که چرا این بیزنس تو ایران جواب میده اتفاقا. نه ببین بحث این سوال هم این سوال درستیه داری میگی که من فهمیدم همونجا گفتیم با زاویه دارم چیه. یه زاویه هم میدونی کجاست؟ من اصلا اولش ایران برای من بیزینس درست کردن صرف این که ببین اصلا کلا حالا شاید به خاطر اینکه من اولم اینجا بودم و بیزنس های اینجا رو دیدم و بعد اومدم ایران، در آخر بیزنسی مثل دیجی کالا هم حالا برای من نه، با توجه به دنیای استارتاپی که دیدم اینا همچنان بیزنس های کوچیکی هن آجی. میدونی یعنی مثلا تو داری میگی مثلا مثلا دوردش مثلا کجا خوب آره بیزنس برای فاوندراش خوبه الان ولی برای یک جامعه‌ای برای تمام مدیراش برای کل اونجا بیزنس های کوچیکی هن به آخرش بازم تماما. آره این حرف درستی، این حرف هیچ نکته‌ای در موردش نیست. من دارم خیلی تو شرایط ایران صحبت میکنم ولی آره یعنی وقتی کانسیدر میکنی شوخیه. من این پادکست های طور که میبینم این پادکست آخرت با اسمش یادم رفت، کسی که توی متا کار میکرد توی ریالیتی لبش بود اگه اشتباه نکنم. آره به مثلا واکنش خودم اینطوری بود که اوکی مثلا من الان میخوام با سهیل صحبت کنم، بعد من در مورد چه اجاف تکنولوژی میخوام در ایران صحبت کنم. حاجی ما گوشیامون آنتن نداره اینجا، ما مهندس برق شدیم اینجا، مثلا باید بریم هندل زدن موتور برق یاد بگیریم که برقمون میره نگه داریم. من دوباره تو پادکست ها دیگه تو کامنت ها دارم یواش یواش بعضی موقع احساس میکنم که هنوز متوجه نشدیم که هدف من ساخت این پادکست ها چیه. من فیدبک ها رو با گوش و جان و دل گوش میکنم و میخونم ولی من نیومدم پادکست درست بکنم. من نیومدم که مثلا الان تو بیای اینجا حرفای خوب بزنی بقیه هم بشنون. من الان واقعا جنیولی دوست دارم با تو صحبت کنم و راجع به موقع حرف بزنیم و دارم هم ضبطش میکنم. دوست داشتی گوش کن، دوست داشتی گوش نکن. در این مسیر بهتر شدم با فیدبک ها، چه بسا بهتر گوشم میدم ولی هدفی نیست که تو هم الان آماده باشی بیای بتونی در کنار محمد سیاری که تو متا داره حرف میزنه تو هم بتونی همونجوری. یعنی اصلا هدف این نیست آخه. میدونی از تفاوت دنیاها میگم ولی اینم انتخاب من بوده. یعنی میدونی میخوام بگم که تو زاویه نگاه من این شکست نیست، این انتخاب من نه کلمه شکست و اینو ولی من از نظر مالی دارم بهت میگم. مثلا میگم من میرفتم دوردش کار میکردم بهتر بود تا رفتم ایران ریحونو میزدم. آره دیگه واقعا همینه. بعد دوردش و اینا هم استراگلینگ بیزنس بودن میدونی، یعنی اینا رو من اینطوری نگاهشون نکن. اینا بیزنس های خیلی اینا ببین دارم بهت میگم دیگه. آدما برن داستان ها رو بخونن دیگه. کامنت ها رو من که میخونم یعنی 99% من حتی خدا رو شکر که درصد بالایی از توییتر رو میگم، مثلا کامنت های فیسبوک واقعا توییتر هم میگم. قشنگ میدونی از کامنت رو که میخونی انقدی اذیت نمیشی چون چیز یعنی دلت هم میسوزه حتی میدونی. یعنی این که داداش نمیدونی یه طرف، نمیدونی فکر میکنی میدونی دیگه بدتر، نمیدونی که نمیدونی و میای فوش هم میدی که دیگه از اون بدتر. ولی نکته‌ای که وجود داره به نظر من اینطوریه که دلیل همه این بیزنس‌ها رو برو هیستوریکالشون رو نگاه بکنی ببین اینا تا کی لوزینگ مانی بیزنس بودن. فقط و واسه همین اول پادکست شروع شد گفتم من به عقب که نگاه میکنم بازی ماراتون بود. همین الانی که میاره تو بازیه به خاطر ماراتونت بوده، به خاطر اینکه فقط عین پوکر آجی، عین پوکر فقط ماها رفتیم با دیجی کالا بریم بازی کنیم، با این بریم بازی کنیم، هی کالای گنده کردیم، ریور خورد، تمام پولامون رفت، بازی رفتیم بیرون. میدونی فقط باید هی فولد میکردی، انقدر فولد میکردی تا برسه به هدزاپ. میدونی یعنی ما فقط از بازی زود رفتیم بیرون. فقط این بازی ماراتون بود، یعنی بعد رو چیپ کالای گنده کردیم، بتای گنده زدیم، نمیدونی یعنی قشنگ این پوکر. بعد تو این بازی مثل چیز بود دیگه، یه بازی کش گیم
بود که باید تا تش وای میسایی دیگه. آره واقعا همینه، یعنی اصلا راز موندن در ایران همینه. حالا باز یه خورده واقعا من ازم توی 1-2 سال گذشته ببین شرایط 98-99 سر اون توییت تو من یادم که خیلی داستان شده بود، ولی خب حرف دل خیلی ها بود. یعنی من نمیدونم حالا تو که خیلی ازم تو ماچ کیر میکنی نسبت به این چیزا. من کیر نمیکنم، من نگران فهم و درک آدمام، به خاطر اینکه تو کدوم یک از بچه‌های که دارن کار میکنن و تو اکوسیستمن اومدن مثلا میگن وای اینا چرا اینجوری حرف میزنن، وای اینا چرا اینجوری میکنن. هیچ از بچه تو اونایی که کار دارن میکنن که نمیگن، فقط اونایی که کار نمیکنن راحته براشون پاشن لات پشت کیبوردن دیگه. لاتای پشت کیبورد زیاد داریم. آره قراره همینا باشه. من یه دفعه یه توییتی کردم، من خیلی کم توییت میکنم، بعد یه دفعه یه عکسی اومد برام از یکی از پیکامون، نمیدونم حالا اصلا واقعا اون موقع هم داشت اصلا اون پیکه برای میاره فعالیت میکرده یا نه، حالا چون باکس میاره داره که لزوما بر ما نبود. بنده خدا پاش شکسته بود، بعد روی موتور بود. بعد من کلا خیلی دوست دارم از مثلا این زندگی این پیکا بشنوم. یعنی 8 سال نزدیک 80,000 نفر توی میاره کار کردن و خوشحالم. یعنی امروز اگر مثلا بخوام یه چیزی مثلا معنوی طور در مورد میاره بگم، این خوشحالم که این آدما یه نونی بردن. چند تا در حال حاضر چند تا پیک دارین؟ پیک فعال فصلیمون از اوردر 10K ماهانه مثلا 5,000 تا، سالانه هم میرسه به 40,000 تا. و این تفاوت با الوپیک چقدر؟ یا با الان اصلا اکتیو پلیرها کیان الان؟ اگه باز بخوام زوم اوت کنم کل کسایی که دارن توی لوجستیک آن دیمند کار میکنن، اسنپ باکس، ناوگان خود اسنپ فود، الوپیک و در واقع زپ الان با هم دیگه ادغام شدن. یه سولوشن این هاوسی هم گلرنگ داشت و میارس. اینا مهمترین بازیگرای بازارن. بحث رو داشتیم یکم عاطفی میکردیم وسط حرفت، ببخشید. گفتی که خیلی از نظر اینکه کلی پیکا اونجا کار کردن خیلی برات خوش. آره و خیلی جذابه این مثلا زندگیاشون. من آدمایی دیدم که توی میاره خونه خریدن، آدمایی دیدن که من خودم از توی میاره هیچ وقت نتونستم خونه بخرم ولی اون آدم خونه خریده. آدمایی دیدم که از اعتیاد، یعنی به خاطر میاره، نه اینکه بگم به خاطر میاره، اصلا کلا اومدن یه چنین شرکتایی باعث شد که یه قشری که هیچ وقت دیده نمیشد شروع کنن آروم آروم دیده شدن. هنوزم به نظرم خیلی رفتار اکانومی. آره و هنوزم خیلی نظرم رفتاری بدیه باهاشون، در حالی که چه فرقی میکنن با من و تو نمیدونم. انتخاب کرده فقط شغلش همین باشه. آره این عکس برای من اومد، یکی از دوستام فرستاد، یعنی گفتش که داشتم از توی اتوبان رد میشدم، اینو توی چیز دیدم که پاش شکسته بود، گذاشته بود روی چیز، داشت توی اتوبان حرکت میکرد. بعد من یه توییتی کردم خیلی حالا مثلا فضا ایموشنال بود، اصلا کاری ندارم کارم درست بود یا غلط بود. یه توییت کردم که قلبم شکسته که این مثلا اکثر میبینم که یه بنده خدایی باید با پای شکسته بشینه پشت موتور، ولی اوکی هم با این که حتی با همین پای شکسته حداقل یه فرصتی هست برای این که احتمالاً یه نونی برای خانواده‌اش ببره. خیلی ایمپکت بدی شده. ببینم اگه بتونی میانگی چقدر میتونستن پول در بیارن؟ ببین واقعا زندگیاشون از این رو به اون رو شد و واقعا امروز به نظر من حقشون رو دارن میگیرن و امروز ما کاری براشون نکردیم، فقط یه خورده نزدیک به حقشون شدن. بذار باز برای اینکه اسکیلش معلوم بشه، امروز یه پیک اگر که 27 روز در ماه کار کنه به راحتی در پلتفرم های میاره یا شبیه بهش 60 میلیون تومان ماهانه میتونه درآمد داشته باشه، نزدیک مثلا $800 میتونه درآمد داشته باشه. اینو در قیاس با مثلا حقوق وزارت کار که هولوش 10 میلیون تومانه بگیر. یعنی میخوام بگم که اسکیلد نیستی، خیلی asset جدی و برای اون کار در نظر نمیگیری، ولی به شدت کار سختیه. یعنی دارن حاصل اون زحمتی که برای اون سختی بعدم عدد پایینه، منظورم اشتباه نفهمید، ولی فکر کنم بعدم آخه چون مگه الان نگفتن که یه حقوقی برنامه‌نویس 120 تا 150 میلیون تومانه، 60 یعنی 50% اونو داره میگیره. آره میخوام بگم 6 برابر مثلا حقوق وزارت کاره و
حالا این عدد سال 96 وقتی ما اومدیم تو مارکت چجوری بود؟ اون موقع من فکر کنم مثلا وزارتکار بین 1.4 تا 2 میلیون تومان بود و حقوق پیک برای 12 ساعت کار در یک رستوران کمتر از 1.5 میلیون تومان بود. میخوام بگم اینطوری اسکیل عوض کرد و امروز واقعا به نظر فیر کاری که دارن میکنن و میگیرن به خاطر اینکه یوتیلایز شدن و خب شرایط کاریشون هم خیلی بهتر شده. این شرایط کاری که از اون که درسته اونجا یه سقفی بود، درسته اونجا شاید یه غذایی بهش داده میشد، ولی امروز آقای خودشه 12 ساعت تو روز. اون زمان رو داشتم میگفتم. این چیزی که برات گفتم یه پیکی که 12 ساعت نه پس 60 میلیون 120 میلیون اومد. ببین ولی یعنی اینا فول تایم از صبح تا شب 60 میلیون رو این نگفتم آره برای کسی که مثلا 27 روز تو ماه رو کار کنه و 8 ساعت تو روزش رو وقتشو بذاره برای تو پس 12 ساعت تو یه روز نمیگی. 12 ساعت رو برای چیز گفتم، قدیمش گفتم. گفتم 96 ولی خب گیگ اکانومی دست خودش میتونه انتخاب کنه. آره اینا ملت اشتباه میفهمن. مثلا منظوری نیست که کسی ازش 12 ساعت کار خواسته، خودش انتخاب کرده که 12 ساعت خودش انتخاب کرده که 12 ساعت دلیوری انجام بده. ولی امروز مثلا با 8-9 ساعت میتونن تو این اسکیلا درآمد داشته باشن. داریم کسی که بیشتر نه. این حالا چیزیه که آنترپرنورشیپ هم همینه. دلیلی که ما خودمون انتخاب کردیم آنترپرنور بشیم واسه همین بود دیگه، چون ساعتت وقتی معینه میدونی دیگه بیشتر نمیتونم کار کنم بیشتر پول درارم. میدونی اصلا دلیلی که ما رفتیم سمت دانشگاه آقا یعنی چرا بستی این حقوق منو؟ من شاید بخوام تا صبح تا شب کار کنم. میدونی؟ آره واقعا همینه. کلا این موضوعی که ببین بر خود من فکر می‌کردم که یک اکسپوژر مارکتینگی صرفا اونجایی که وقتی اون موقع یادم اوبر راش رو باز می‌کردی، اولین چیزی که به عنوان ارزش که من دارم سمت مثلا پیک کوریر میدم همواره می‌نوشتن که زمان تو خودت مدیریت می‌کنی، ولی واقعا امروز می‌فهمم که مهمترین ارزشی که میدی این که تو میتونی تیون کنی زندگیت رو با اون چیزی که داری خواه خودته. فرصت هیچ وقت دیگه برات بسته نیست. قرار نیست یه نفر برات سقف بذاره یا برات یه شرایط سختی بذاره که تو اگر میخوای حتی روزمره‌ات رو بگذرونی باید بری توی شرایط سختی کار کنی. آره این واقعا چیز جذابیه براشون و واقعا سهیل همین آزادیه باعث شده که خیلی رفتارهای بهتری باشه. یعنی به نظرم ما که این 8 سال این جامعه رو داشتیم میدیدیم رفتار تو کاملا میبینی که این آزادیه، این ریلکس بودنه روی رفتاری که داره مشتری نهایی هم میکنه خیلی اثر بهتری گذاشته و تجربه بهتری شده از پیک. یعنی تو امروز خیلی پیکار آرومتر میبینی، خیلی پیکار رو با دیسیپلین بیشتری میبینی و آره واقعا این مدیریت درآمد ولی تحت اختیار خودم خیلی چیز تاثیرگذاری بوده. حالی. ببین یه چند تا سوال ازت بپرسم. اول از همه سرمایه‌گذاری دیجیکالا کدوم بازوی دیجیکالا رو تون پول گذاشت؟ خود دیجیکالا یعنی NFA ناوران فرمانوازه و دیجی اکسپرس که اون بازوی لوجستیکشونه. خب این بازو اولا که اینا چطوری، یعنی اینا فاندینگ صندوق‌های سرمایه‌گذاری جدا دارن و آیا دیجی اکسپرس الان خودش به عنوان یه انتیتی مدیر عامل و این داستانا رو داره و الان رابطه شما با اونا چطوریه؟ یعنی کاملا به عنوان کمپانی مستقل دارین کار میکنین یا منطقی نیست یه دونه CEO داشته باشن، یه دونه کاملا یه انتیتی باشن به جای که چند تا انتیتی باشن؟ و آیا حوزه‌های فعالیت احتمالاً فرق میکنه؟ احتمالاً دیجی اکسپرس یه جای دیگه است که هست البته واقعا و شما یه جای دیگه این، درسته؟ آره دیجی اکسپرس که ونچر بزرگیه، یه ونچر فکر می‌کنم مثلا 2000 نفره 2500 نفره است که یه اسپینافی از دیجیکالا بود دیگه. اون تیکه لوجستیک در واقع اسکیجولد رو جدا کردن از 3 سال پیش و دیجی اکسپرس که مدیر عامل خودش رو داره و دیجیکالا هم که مستقلا داره کار میکنه. دیجیکالا الان سرویس میگیره از دیجی اکسپرس برای ارسال بسته هاش، ولی در واقع قراره که به یک نتورک لاجستیکی تبدیل بشه دیجی اکسپرس که یکی از حالا مثلا بازوهایی هم که درش سهام داره میاراست. مثلا فکر کنم تو گنجه هم اکثریت سهام رو دارد، توی آپ تایم و اینا فکر میکنم که دیجی اکسپرس سرمایه گذاری کرده، حالا خیلی دقیق نمیدونم. اما این که بگم مثلا یه صندوق خیلی مشخصی داره
بعید میدونم که اینطوری باشه که مثلا یک صندوقی با یه بودجه تعیین شده باشد بنا به استراتژی‌های سالانه یا مثلا بلند مدت ترشون میان شروع میکنن در واقع یه باجتی رو بر سرمایه گذاری اختصاص میدن و اینطوری سرمایه گذاری میکنن. حتی مثلا خود معامله ما به لحاظ نقدی یه خورده معامله عجیبی بود توی معاملاتی که دیجیکالا انجام میداد، ولی خب انجام دادن. یعنی توی استراتژی هاشون به این نتیجه رسیدن که حتما میخوان که فوتپرینت جدی‌تری در بازار کیو کامرس داشته باشن و برای همین مثلا معامله میاره معامله پررنگی شد اونجا و حاضر شدن که به نسبت کپیتال خوبی رو برش خرج کنن. الان چیزی که من خوندم این بود که دیجیکالا و دیجی اکسپرس با هم دیگه هر کدومشون 17% تو میاره برداشتن در مورد 34% و فاوندینگ تیم میاره 15% و بقیه شیرهولدرها 51%. این چه سالی برام پیش میاد؟ دمت گرم تا الان که موندی، اگزیتت هم زدی، چرا تا الان موندی؟ چرا نمیری یه کار دیگه شروع کنی؟ چرا چول نمی‌کنی؟ آره ببین دلیل اصلیش اینه که میاره برای هر سه نفر که میگم من، سروش و امیر، یه آغازی در یه مسیر کارآفرینی بود. میاره رو من اینطوری بهش نگاه میکنم که شاید نتونم ازش یه ساکسس استوری به عنوان یا یه مثلا کمپانی از توش در بیارم که 1000 تا ونچر بعدن داشته باشه، خیلی بزرگتر از امروز بشود، ولی میاره برای من میخوام به عنوان یه داستان موفقیتی تبدیل بشود که پشتش بتونم برم حالا سریالی دنبال اون زندگی که دارم، یعنی دنبال اون چیزایی که شاید حتی امروز علاقه مندیم توی اون حوزه ها بیشتر از امروز میاره باشه، ولی میخوام میاره رو درست هندوورش کنم. نمیخوام یک میاره مرده یا یک میاره ای که کسی بخرتش و شاید دانش کنه توی کارنامه‌ام باشه و میخوام بگم که این انگیزه شخصی هر سه نفرمونه و همچنان هم امیدواریم به این که شاید بتونیم کپیتال گین های بزرگتری. من که امروز خیلی امیدوارترم بعد از اومدن دیجیکالا و اتفاقاتی که داره بینمون میفته. حسابی هم روش نیست، شاید 2 سال دیگه بگم که نه مثلا اون تصویری که میدیدم تصویر اشتباهی بود، ولی امیدوارم که اتفاقات بهتری بیفته و هیچ وقت درایور ما سویر راستش رو بخوای ما ستا خوب یا بدش رو نمیدونم، بعداً میتونم در موردش تصمیم بگیرم که خوب یا بد بود، ولی درایور اون میزان سهامی که داشتیم نبود، ارزش سهامی که داشتیم نبود. ارزش شرکت برای ما همیشه مهم بود، ولی اونم از جنس مسئولیت که نسبت به اینوستورامون داشتیم، نه مسیری که خودمون داشتیم میرفتیم. و اینو اولین گام این مسیر میبینم که طولانی شده، یعنی 8 سال زمان کمی نیست. یه اتفاقی هم که من صحبت کردم با شما بیشتر درکش کردم این بود که بیشتر بیزنس‌های شما، مثلا من مثلا خب سوال میشه برای من که مثلا چطور بیزنس‌هایی مثل شماها، الوپیک، میاره تا به الان تو بازی دووم وردن و اکوزیشن براشون اتفاق افتاد. چیزی که برای من یکم، من خیلی دنیای سافت‌وره، یعنی ولی عملا داریم میبینی هیچ کدوم از این اکوزیشن بحث سافت‌ور نبود، نه بحث الوپیک بحث سافت‌ورش بود، نه که بحثا درش خیلی دخیل بودن ولی در آخر چیزی که مثلا گلدرنگ اکوار کرده، چیزی که دیجیکالا اکوار کرده، رفته اولا اکوهایر بوده عملا، یعنی آقا پیکاتو با جا قرار، یعنی پیکاتو خریده، قرارداداتو خریده، رابطتو با رستورانا خریده. میدونی این خیلی جذاب تر بوده تا بازی سافت‌ور، بازی نرم افزار خالی. و به نظرم بازیای تو ایران، یعنی اگه بخوای یه نفری الان به یه ایده جدید فکر کنه، به نظر من باز هم، البته الان توی این ورم داره این اتفاق میفته دیگه. اتفاق خیلی جالبه، یه سری اتفاقا توی اینجا الان داره میفته که توی ایران زودتر افتاده بود. خیلی هم جالبه. حالا داینامیکشو بعدن شاید تو پادکست دیگه حرف بزنم چجوری من این نقطه رو دارم به هم وصل می‌کنم تو ذهن خودم، ولی الان دیگه سافر از سرویس داره تبدیل میشه به سرویس از سافر. آره واسه همین مال شما هم یه همچین چیزیه دیگه، یعنی سافت‌ور در اختیار خودتون، برای تیم داخلی خودتون، برای بهینه کردن شرایطتون، برای اینکه هزینه اپریشنتون کم باشه و میتونی یه بیزنس خیلی خوب بسازین، ولی سافرش مال خودتونه به جای که خود سافر رو بفروشین. یعنی خود سافر به تنهایی خیلی اولویت نداره،
چون یوزر ببین من بیس فکر میکنم که تو جفت کیسایی که اتفاق افتاد نوها به علاوه یک پروداکتای مناسب خریداری شد. یعنی مثلا تو استیت ببین الوپیک رفته بود توی یک استیت واکینگ ددی، پروداکت به هر حال سرزنده بود اون قدری که باید ساخته شده بوده براش، ولی خب بیزینس ترکشنش آروم آروم افتاده بود و بیزینس تو حال خیلی خوبی نبود، ولی یه نوعهایی تو دل این پروداکت بود که برای اینکه بعداً بشه این رو توسعه داد تو اون نوعها هم باید داشته باشی، وگرنه به نظر من تصمیم معقولی نیست اگر کسی بخواد میاره رو اتفاقاً از سرویس فقط، یعنی اگه دیجی کالا میخواست میاره رو فقط از سرویس ازش استفاده کنه، اوکی یه بانک میکرد، میومد یه قرارداد طولانی مدت سویت باهاش میبست، نیازی هم نبود اینقدر پول دپلوی کنه، میتونست همه اینا رو به عنوان منیجمنت فی به میاره پرداخت کنه، میارم خیلی خوشحال و خوب میرفت باهاش کار میکرد. مسئله چیه؟ مسئله استراتژیک تر از اینه. مسئله اینه که یک این که من نمیتونم قرارداد با دوام طولانی مدت با یه سری ضمانت‌های خیلی جدی داشته باشم، و دوم اینه که من بازی‌های بزرگتری رو دنبالشم و نمیتونم فقط پروداکت رو بگیرم، نمیتونم فقط سرویس رو بگیرم، من باید نوها به علاوه پروداکت رو یه جا برم از یکی بگیرم و این باعث میشه که حالا یه دفعه با هم منفجر بشن این دوتا. من یه نکته هم میخواستم از قبلترش بگم سهیل، ببخشید که برمیگردم به عقب، ولی دوست داشتم که این رو هم در موردش گفتگو کنم باهات. ببین یکی از اشکالاتی که ما هممون شاید قصه این رو بخوریم که چرا اون زمان میاره و مثلا ریحون نتونستن با هم دیگه کاری بکنن، الوپیک و ریحون نتونستن بکنن، ولی حقیقت ماجرا اینه که به نظرم اینا یه سری توهم بود. یعنی حتی اگر اون اتفاقات میافتاد به نظرم شاید اون کیس موفقیتی که ما فکر میکردیم هم خیلی توش محقق نمیشد. چرا؟ تجربه‌ای که ما این 8 ساله داشتیم وقتی که 2 تا بیزینسی که هنوز به نقطه بلوغ درستی نرسیدن شروع میکنن با هم دیگه کار کردن، اثر ناپایداری این دوتا تو هم ضرب میشه و دیگه اصلا یه المانی از ناپایداری به وجود میاره. من توی صحبت خودتو هم فکر کنم تو پادکست قبلیت بود شنیدم که مرجر ریحون و چیلیوری با اینکه خیلی ماموریت‌ها به هم نزدیک، خیلی ذهن‌ها به لحاظ اون بیزینس شناخت از بیزینس احتمالاً به هم نزدیک، وقتی انقدر طول میکشه حاصل چی اون انقدر طول کشیدنه؟ میفهمم یه سری بوروکراسی هایی هست، یه سری مسائل جانبی هست که داره تو لایه‌های سهامداری آزار و اذیت میکنه، ولی خود این بیزینسه به خاطر اینکه جفتشون در حال لرن کردنن، جفتشون با یه فضای عدم قطعیت بزرگ مواجهن، این مسئله سازه. اینو واقعا بیشتر از این جنس گفتم، حداقل تجربه شخصی من و چیزی که ما در میاره دیدیم این بوده که تا جایی که میشه اتفاقا اینا رو باید از هم دور نگه داشت. من مثلا یکی از پوینت هایی که مثلا یه ویسی مثل همراه اول که پورتفوی متنوعی داشت، خیلی انگشت نذاشت روی این که خب مثلا من پینکت رو دارم، میاره رو دارم، نمیدونم آچاره رو دارم، بیام یک سرویس مثلا یا همه اینا رو بکنم یه تایلی که اینا شروع کنم با هم دیگه کار کردن. فضا این بود که دوست داشتید برید با هم کار کنید، دوست نداشتین کار نکنید، برید سرویستون رو دیولپ کنید. و یکی از چیزایی که من به نظرم هم توی دیجیکالا امروز به نظرم نگاه این شکلیه، هم تو گروه صنعتی است و این واقعا نگاهه، حداقل برای خود من توی جفت اینا جذاب بوده، نگاه رقابت پذیری بینشون. یعنی امروز همه از این ایدئولوژی که آقا ما باید مثلا چون محمد رو داریم اصغر حتما با محمد کار کنه یا باید سرویس بگیره اومدن بیرون. شاید بخوام مثال شازشو بزنم، به نظر من یکتانته که خب میدونیم تو هیچ کدوم از این گروه ها نیست، به اون دیپ پاکت وصل نیست احتمالاً، ولی به نظر من اگر یکتانت امروز یکتانت شده حاصل همین فکریه که توش وجود داشته. یکتانت مثلا 3 تا ونچر همه دارن یه کارو میکنن، ولی حتی قرار نیستش که کسی رو ملزم کنن از ونچرهای دیگه که آقا باید بیای از این سرویس بگیریم. اون به نظر فکر مخربه که این هم از اون چیزایی بود که باید لرن میشد تو بازار ما، باید میرفتیم تستار میگرفتیم. این توهم این اکوسیستم ساختنه لزوما قرار نیست کار کنه، قرار نیستش که ریحون
حتما با الوپیک موفق بشود و قرار نیست الوپیک هم حتما با ریحون موفق بشود، قرار نیست میاره هم حتما لزوما، حتی امروز که میاره و دیجیکالا دارن با هم کار میکنن تا زمانی باید با هم دیگه اون شراکت استراتژیک داشته باشن که واقعا بدونن که منفعت هر دو رو دارن میرسونن و اگر نه اینا کار نمیکنه توی بازار. و واقعا ما امروز با یکی از ونچرهای، همین ونچر زپ که در واقع اگریگیتور نتورک لاجستیک، حالا دیگه میتونیم مثلا بگیم تپسی یا حالا بگیم همون گروه صنعتیه، ما امروز یه پورشنی از سفرهای زپ رو داریم انجام میدیم و اون نگاه اینجایی که اوکیه من رفتم الوپیک رو خریدم، اوکیه من خودم زپ رو دارم، رفتم تپسیرم خریدم که تو دلش موتوپیک هم هست، ولی دلیلی نمیبینن برای اینکه اگر پلیر چهارمی میتونه این وسط بیاد به من یک سرویسی بده، از اون سرویس برم استفاده کنم. و این بازی که نظام گلرنگ شروع کرده و این جنس نگاهی که بازار آورده واقعا داره دینامیک کل این بازار رو تغییر میدهن و واقعا نمونه موفقیه، دارن درست کار میکنن و به نظرم بازاره مثلا تا 1-2 سال آینده، باز دارم در اسکوپ ایران صحبت میکنم دیگه، میخوام بگم که این رو شاید خیلی نشه با جدیت مقایسش کرد، ولی به نظرم بازار کیویک کامرس بازار دیدنی میشه سوی و 1-2 سال دیگه به نظرم اگر بشینی با پلیر این بازی صحبت کنی احتمالاً اتفاقات جالبی توش میبینی و این یه شروعه برای این مارکته. آره میخواستم به اینا یه اشاره بکنم. ببین حرف تو توی یه اسکیل بزرگ میفهمم که آقا به گذشته نگاه کردن، حالا اگه این اینجوری میشد اون اینجوری میشد، اگه اینجوری شد، اینو میفهمم که توهم زیادی میتونه باشه، ولی یه فرقی وجود داره. ببین این بازی پلی بوکش مشخص بود یه مقداری، اینی که ما لاجستیک نیاز داریم، اینی که با پورتفولیوت بریم مرج بشین کارو بکنیم، اینا مثلا مرج شدن که نه، کار کردن با الوپیک، کار کردن با میاره کار درستی بوده. قرار نبوده که مرج بشیم، قرار بوده همکاری کنیم با هم دیگه. میدونی مرج شدن چیلیوری و ریحون بر اساس نقطه ضعفه، اون نباید اتفاق بیفته. اصلا 2 تا شرکت رقیب یعنی 2 مدل تفکری متفاوت، 2 کالچر متفاوت تیمی، 2 سافر متفاوت و 2 روش فکری کاملا متفاوت. این مرج شدن اینو قبول دارم اشتباهه، چون اصلا بچهای کمپانی الان من بچهای ریحونن، خیلیاش باشون مثلا راجع به قدیما صحبت می‌کنم اینجوری که آقا ما رفتیم اصلا کالچری اینا با هم جور در نمی‌اومدن، تو هم اصلا نمی‌رفتن، میدونی اصلا معلومم نمیره، انگار مثلا یهو بری با دشمن مثلا دست دوستی بدی و بعد فردا همه قرار باشه با هم به خونه باشن و مثلا تو تیپ کمپانی که ما داشتیم ران می‌کردیم، مثلا در نوع انتخاب اسم چیلیوری ریحون، مثلا در نوع برندینگ، در نوع قیافه وبسایت، در اینکه مثلا ما کجا چه چیزایی برای ما اهمیت داشت، چه چیزایی برای اونا اهمیت داشت، چه چیزایی برای ما ولیو بود و ارزش بود، چه چیزایی برای اونا کاملا متفاوت بود. یعنی رو کاغذ می‌ذاشتی اینا متفاوت بود. اون از سر استیصاله که رفتی به خاطر اینکه می‌خواستی بری اینوستور بیاری. ولی فکر نمی‌کنم که مثلا کار کردن با الوپیک و میاره، چون مثلا کیس اگه مثلا ما با میاره کار میکردیم کیس دوردش بود دیگه، چیز عجیبی نبود. یا فقط هم بحث، اگه یادت باشه دلیلی که من اوایل شخصا دوست داشتم سری بازی لاجستیک رو بیارم تو، به خاطر اینکه یک خیلی زود فهمیدیم که لاجستیک باتل نکه. یعنی من برای اینکه بخوام برم مثلا با یه کمپانی کار کنم مثل شما، بعد پیچم با اینوستوران بود که آقا من اصلا پول میخوام الان برم که مثلا با میاره و الوپیک کار بکنم. یک مارکتینگ، یعنی من همیشه به ایمپکت های غیر مستقیمش هم فکر میکنم. یک آقا من اول اصلا مارکتینگش برام، من به جایی که برم پول بیلبورد بدم و پول ادورتایز بدم، من یه سری پیک موتوری با این جعبه هایی که رفتیم برندش کردیم پشتش زدیم ریحون میاره مثلا، اول اصلا یه مارکتینگ سیار من اصلا تو خیابونای شهر دارم، هر روز دارن اینا تو شهر میچرخن، این خودش میلیارد تومان برای من هزینه مارکتینگو میاره جلو. 2 هزینه ساپورت منو میاری پایین، پیک من چی شد، کجا رفتی، تمام غذای من چی شد.
3 اکسپریانس و تجربه مشتری من میبری بالا. حالا من که پیک دست خودمه، حالا میتونم برات توی نامه دوباره مثلا اونجا بهت نشون بدم الان پیک کجاست، چقدر دیگه میرسه. الان اینا طبیعی شده دیگه، دارید میبینید. قبلا که اصلا اینا نبود که. 4 دوباره هزینه ساپورتمو میارم پایین، به خاطر اینکه دیگه خودم هم میدونم پیکم کجاست. و 5 کنترلم دارم روی ایمپلویام و هزینه و هد کانتم و روی کامیشن بازی قدرت قیمت گذاری پیدا میکنم دیگه. یعنی پلی بوک مشخصی بود. یعنی اگر حالا الوپیک و میاره با هم کار میکردن چی میشد، به نظرم جوابش خیلی مشخصه. تا بخوام اینو بگم حرفتو میفهمم، تو این آرگومنتو قبول دارم که اونم ممکن بود باز کار نکنه. اصلا من که راستشو بخوای الان میگم من برگردم عقب همه کارم درست بکنم دوباره فیتش همینه. یعنی من اصلا فکر نمیکنم که تمام اشتباه رو برگردم عقب درست کنم، حالا کارا رو همه رو درست کنم دوباره میرسیم همینجا. دوباره من 5 ساعت همینجا نشستم، ریونم باخته، با پادکست هم دارم با تو صحبت میکنم، حالا ولی یه چیز دیگه داریم میگیم. میدونی چون در آخر تصمیمای کلانت کد بیست غلط بوده. یعنی کشوری که داشتی اون ماهیتش رو نداشته و این بازی متفاوت تری بود. جنس منم جنس بچه‌هایی که جنسشون اپریشنال تر بود موفق تر بودن توی ایران. میدونی من جنسم خیلی جنس سافری تر بود و اصلا با یه مایندست دیگه هم اومده بودم. ولی کاملا حرفتو میفهمم. ولی خب الان نگاه بکنی مثلا من فکر کنم الان با بچهای دیجیکالا و اینا هم صحبت کنیم، با یعنی با الان دیجیکالا، سراوا، الوپیک، الان هرممون یه میز گرد بذاریم فکر کنم همه واقفیم که اشتباه کرد. ببین خیلی خنده داره آخه، من برمیگردم به عقب، همه میدونستیم اگه نکنیم اشتباهه، ولی چرا نمیشد خیلی پیچیده بود. من به نظرم یه نفر فقط باید این وسط یه تلنگر میزد، میگفت آقا تا حالا این اتفاقا میفته، سوال تو هم برو خودت یه ناوگانی بزن، اوکیه، میریم مرجش میکنیم. من به نظرم ما اگر با دیجیکالا تهش اون اتفاق برامون افتاد، حاصل این بود که خیلی ندویدیم. یعنی یه مثلا میدونی انگار یکی پشتمون نذاشته بود که آقا بود مثلا باید با هم دیگه دیل کنید. 3 سال تو دل هم گره خوردیم، 3 سال همدیگه رو شناختیم. بعد وقتی و واقعا سهیل من اینطوری بهت بگم که از زمانی که ما دوتا حالا دیگه با هم دیگه شروع کردیم کار کردن، انقدر خوب همدیگه رو میشناسیم، انقدر از همدیگه به عنوان سرویس دهنده و سرویس گیرنده تو اون جایگاه ها با هم حرف زدیم که وقتی سهامدار شدیم میفهمیم که باید نفع طرفین رو در نظر بگیریم. اونی که بزرگتره نمیتونه زور اضافه تری به کسی بگوید. من اون اشکاله رو اونجا حتی میدیدم که بخوای یا نخوای توی اون جنس همکاریایی که قبلش، یک اینکه آدما خودشون اون کاره رو یه بار نکردن و یک تصویری دارن از انجام دادن اون کاره که تو اون طرف مقابلت هر جوری به تو این سرویس رو داره دلیور میکنه، تو همچنان یه چیز دیگه تو ذهنته که نمیشد بهتر از اینم باشه. و تا زمانی که خودت یه بار بعد بری اون مسیر رو تست کنی و بفهمی که آقا اوکی نه نمیشه برگردیم، این داره بهتر انجام میده، این یه ماجراست. ماجرای دومم به نظرم اینه که اینقدر این سرویس ها به لحاظ سرویس گرفتن از همدیگه با هم آشنا میشن که وقتی حالا میگن که خیلی خوب بریم برای اسکیل اپ کردن، کار میکنه، مکانیزما هست، پلی بوک به قول تو آماده است، فقط کافیه که فیولش کنی، بریزی، سوختشو بریزی، دیگه این رشد خواهد کرد. ولی اون زمانی که میای در حالی که اینا دارن خودشون استراگل میکنن برای اینکه بیزینس های خودشون رو مستقلا هم بتونن سر پا نگه دارن، بتونن کارهای بزرگتری هم بکنن، به هر حال اینجا به جای سهامه مسئولیت تو رو به عنوان مدیر عامل که کم نمیکنه که آقا تو اگر یه روز به هر دلیلی اون فیل کرد، تو هم میخوای باش فیل کنی، چون حالا دست مثلا سهامداری دادیم با هم که نباید من فقط خودمو وصل اون کنم که اون یه روزی به یه دلیلی فیل کند، من باید بیزنس خودم سالم بمونه دیگه. و به هر حال اینا باید یه توازنی بینشون درست بشه. من اون نقطه رو اینجا میبینم. حتی در مورد کیس الوپیک و زپ هم بازم به نظر من همین اتفاق افتاد. اینا با همدیگه تمریناشون رو کرده بودن، اینا میدونستن و اونم سولوشن خودش رو داشت و میدونست چی میخواد از دل این. یعنی اگر میگم پروداکت الوپیک براش مهم بود، اگر میگم امروز پروداکت میاره برای دیجیکالا مهمه، به خاطر اینکه میدونیم جفتمون تو یک صفحه داریم صحبت میکنیم، میدونیم که از هم چی میخوایم و چرا حالا این موفق میشه. ولی حالا آخرش حرفی باید اول میزنم، بذار آخرش بزنم. من به نظرم ریحون زمانی مرد که سهیل ازش رفت.
خب یعنی همه اون اتفاقات واقعا اعتقاد دارم که همین اتفاق میتونست برای میارم بیفته. همین اتفاق برای الوپک افتاد واقعا زمانی که مرشاد و مثلا مهدی رفتن. میمیرن اینا چیزایی هن که به فاوندراشون زندن. خیلی 7-8 سال عمرهای کمیه برای اینکه این شرکت ها به بلوغ برسن. این اگه دیجیکالا مثلا تو چشم ما دیجیکالا حاصل 18 سال وایسادن این آدم هست. اگر اسنپ به نظرم اسنپ شد، اسنپ یادم نره دیگه از کجا آمد دیگه، یادم نره که IAG چه کارهایی کرد، چه تلاشهایی کرد و بعد به این نقطه رسیده. من یکی از معضلاتی که همیشه با این اینوستورها دارم، اسنپ شات میگیرن از یعنی طرف مثلا نتفلیکس 2002 رو ندیده، نتفلیکس 2024 رو دیده، بعد میگه تو چرا مثلا تاثیر 2024ش نیستی؟ میگم بابا گام به گام، یعنی تو این مسیر این وسط رو باید ببینی. و به نظرم برای همینه که اگر آدمایی که از این اکوسیستمه حالا هر سرنوشتی پیدا میکنن، اینا یه روزی به نظرم اگر خودشون سرمایه گذار بشن، از دل ونچرای، از دل اون جاهایی که اینا سرمایه گذاری میکنن، خیلی ونچرای بهتر از زمان سال 94 تو ایران به وجود میاد. واسه اینکه اون زمان پول خوب اومد، ولی اونایی که داشتن اون پول رو منیج میکردن مثلا معضل اصلی این بود که درک این که یک بیزینس ران کردن چقدر کار سختیه. فرصتی که مثلا ریحون و چیلیوری زنده میموندن توی کرونا، یه فرصتی بیشتر از مثلا تزریق، آقا یک بریج فاندینگ بهش بدید 3 ماه سروایو کنه، خیلی هم کار پیچیده‌ای نیست. چین 6 ماه قبلش کرونا اومده بود. نبود. ببین امیر احمد، من ایرزا یه جمله گفت باورت نمیشه، تو که داری میگی بیش راندش بزنین، تو یادت بیاد اون زمان ایرزا یه مسیج به من زد، گفت باورم نمیشه ریحون چیلیوری به خاطر $1,000,000 دارن خاموش میشن. خیلی خنده داره ها، $1,000,000 میدونی؟ $1,000,000 هم نبود اون موقع. الان حقوق ملت $1,000,000 توی متا سالی اینتر فول پکیج، الان همه میگن کی حقوقش $1,000,000. یعنی این بود و من کاملا با حرفت موافقم. ببین من این حرفا رو داریم نمیزنیم که قرض زده باشیم. من اگر دقت کنیم دارم یه سری یادگیری هم ازش میگم، یعنی برای کسایی که دارن گوش میکنن، و من با حرفات خیلی موافقم. یکی این که مثلا اولا تمام این اتفاقاتی که ما داریم صحبت میکنیم برای ریحون طی 4 سال اتفاق افتاده. یعنی ما کلا از زمان شروع ریحون تا زمان اکوزیشنش 4 سال و 4.5 سال بوده. این پادکست الان 4 سالشه، هنوز چک نگرفته. میدونی؟ یعنی کلا داریم راجع 4 سال و اصلا کرکوپر من که 4 سال الان بهتر مود من کمپانی اینجا من 6 سالشه، هنوزم تازه داریم فیگورات میکنیم چیکار باید بکنیم. پس اولا که کرکوپر همه میگن چرا اینقدر راجع این صحبت کنیم، 4 سال کار 20 ساله ما کردیم. میدونی؟ این شماره 1. چیزی که یاد گرفتم، حرف تو هم گفتی توش، ناوالم مثلا میگه تا زمانی که کلا این که تو میگی این ناپختگیه و این مرجایی ناپخته، کوچیک بمون تا زمانی که راهتو پیدا بکنی. یکم این، ولی خب واسه همین گفتم اگه برم گردم عقب همین اشتباه رو میکنم، همین الانم دوباره میکنم، چون اون موقع تو واقعا آموزه این بود که باید سریع رشد کنی. تو نمیتونی، تو میرفتی اون بابا من دارم میگم من سعید رحمانی پول تو حسابم رفتم بهش، میخوام راند بعدی رو ریس کنم، به من داره میگه که اگه پول تو حسابته تارگتاتو نزدی دیگه نیا دنبال من. یعنی خب داداش، خب پول افیشنت نمیتونم نمیخوام بزنم به گاو. واسه همین یه مقداری از این زاویه، یعنی مثلا واسه همین میگم برمیگردم عقب با اون مایندست، با اون روش هایی که قرار بود. اگر ببین به خاطر اینکه اگه شرایط ایران اونطوری میموند کارا رو درست داشتی میکردی. کی فکر میکرد قراره اینجوری بشی بعد اینجوری؟ کدوم کشوری یهو میره تو چی پیشرفت یهو با سر میاد زمین آخه؟ میدونی اینم دیگه کیسای اناملیه اینا دیگه، آخه این چیز عجیبیه، اینا دیگه نرمال نیست آخه این داستانا. و نکته دیگه که مثلا یاد گرفتم این بود که همین این بازی سروایوله، باید تو این بازی بمونی و قشنگ فیگوراتش بکنی. ولی میگم آره تمام این اتفاقا 4 سال اصلا عددی نیست حاجی. من
میگم هنوز این پادکست خودشو پیدا نکرده، موضوعشو پیدا نکرده. بهتر مود من هنوز داری میچرخی پروداکت مارکت فیت تو پیدا بکنی. میدونی چیه تو 4 سال نشستیم داریم خودمون رو میخوریم که حالا چیکار کنیم چیکار نکنیم. معلومه. من فقط اینا رو دارم میگم که یادآوری بشه، یاد بگیره. و من از این پادکست خیلی باعث شده که این به واسطه همین پادکست شخص خودم بلند فکر کنم به اتفاقاتی که افتاد که اگر نمی‌کردم دیگه فراموشم شده بود. و ببین خوبه که آدمای دیگه‌ای که این پولا دستشونه یه خورده اینا رو بشنوم. من اصلا باورم نمیشه، یعنی آدمایی که الان هنوز ویسی هایی در ایران تأسیس میشود که طول عمر دوره صندوقشون رو 5 سال میبندن هنوز، یعنی همچنان تو همون فکران، همچنان آپدیت نشدن که آقا یه دونه نمونه نشون بده، اوکی یه دونه اتفاق افتاده 2 تا نشون بده. چرا فکر میکنید با 5 سال سرمایه گذاری اصلا چرا میرید 7 تا ونچر نرو سرمایه گذاری کن، برو 3 تا سرمایه گذاری کن، وایسا پای فالوآپش. عقبه سرمایه گذارات به خاطر اینکه بساز بفروشی، خب تو ایران یه ساله ساختی 5 ساله فروختی دیگه، اونجا هم پول آوردی که حالا بذاریش تو استارتاپ. یعنی عقبت مثلا تنسنت که نداشتی که، سافت بانک که نداشتی تو ایران که، یعنی اینا خودشون پولشون از سافر در نیاوردن. با حالیه مثلا یک کسی مثل سعید رحمانی این بود که پولش رو از تک در آورده بود. میدونی مثلا با حالیه کسی مثلا دیموند پلاگ اند پلی بود. میدونی اینا سافر رو بلد بودن. مثلا بیا دیموند رو نگاه کن، کی گفته پول منو بدید سود منو بدید؟ اصلا یارو گذاشته پول رفته، پول سوخته دیگه تلقی کرده. میدونی گفته اصلا من حال دادم، حالا اگه شد اگه نشد نشد. ولی واسه عقبه نداریم. ببین سرمایه‌گذارای آینده خدامونیم. بذار اینجوری بهت بگم، به بقیه ولشون کن، خدامون باید صندوق درست کنیم. کسایی که بچه‌هایی که تونستن از این بازی رو کردن، این بازی رو بلدن، پولم در آوردن. حسام کافه بازار و دیوار سرمایه‌گذار بعدی که 5 سال فکر نمی‌کنه، تویی که 5 سال فکر نمی‌کنی، مرشاد پزشکی که فکر نمی‌کنه، این تیپ آدمان. میلاد منشیپوره که دیگه فکر نمی‌کنه، خود سعید و حمید دیجی کالان که دیگه اینطوری فکر نمی‌کنه. یه سری آدمی که از بیرون مثلا نمی‌دونیم چیکار کردن که الان پول، همین بدبختی هم سر ما خراب شد دیگه. حالا برو دو دیلیجنس کن که سراوا پولش رو از کجا آوردن. آیا این پول برای پول میدین؟ من چه میدونم از کجا آورده. اینقدر عقبه ها مشخص نیست. بعد شبنامه درست میشود که اینا نمیدونم، میدونی، یعنی خنده دار بود دیگه. فیلم سینمایی بود. فیلم استارتاپو کی میسازه؟ من بسازم خودم فکر کنم. آره ولی میدونی تهش من توی کسایی که توی این سرمایه‌گذاری باشون حرف زدم، راستی سهیل اوور شد فکر کنم تایممون. برو ردیف تو میتونی رپا بشیم. آره توی این اینوستورایی که ما دیدیم، من هیچ کس به اندازه امین وحوشی باهاش ارتباط واقعا قلبی نگرفتم. واقعا زانیار رو دوست داشتم، واقعا دکتر شکروی رو دوست داشتم، واقعا تک تک آدمایی که سرمایه‌گذاری کردن با همه بالا پایینا دمشون گرم، همشون دوست داشتنی بودن. بچه‌های حرکت اول، بچه‌های پیشگام، واقعا اینا همشون آدمای، بچه‌های سامان، همشون آدمای دوست داشتنی بودن. ولی امیر وحوشی به نظرم یه مایندستی داشت که بعد از اینکه خب به هر دلیلی نتونستن راهنما رو از سال 97 به بعد دیگه نگهش دارن، اون گین اون نگاهش رو گرفت. گینش این نبود که من به امیر احمد پول میدم که لزوما میاره اتفاق مثبتی براش بیفته. خودش اصلا جمله‌ای که به من گفت امیر وحوشی، چون همون موقع الوپیک هم داشتون باشون حرف میزد و خب واقعا مونده بودن به این تصمیم گیریم که بریم پول رو بدیم میاره بدیم مثلا الوپیک، ولی رو ما سرمایه گذاری کرد. حرفش این بود که گفت ببین من روی این آدما میذارم، این آدما اگر نتونن خود میاره رو یا اون ونچری که حالا دارن سرمایه گذاری میکنن روشو به یه جایی برسونن، تهش توی همه این شرکتایی که من پول دادم یه ارزش خلق میکنن که از اونجا بالاخره من پولمو در میارم. ببین واقعا همین اتفاق برای اکوسیستم مثلا راهنما افتاد. یعنی راهنما فکر کنم 45 تا 50 تا ونچر سرمایه گذاری کرد، ولی آدم‌های مختلفش امروز همشون تو دل اون ونچرهای موفقش هستن. و چرا این آدما میتونن با هم دیگه حالا یه برآیند خیلی مثبت‌تری درست بکنن؟ حاصله اینه که اون یه بار رفته اون مسیر کارآفرینی خیلی درک مشترکی از هم پیدا میکنن. ما مثلا
امیر پیری برای ما همین حس رو داشت. امیر حاصل سرمایه گذاری یک ونچر دیگه‌ای در یک شرکت دیگه‌ای بود، ولی امیر وقتی اومد به میاره اضافه شد با خودش یک مجمع جهاتی از رشد رو آورد که شاید من واقعا مثلا 5 سال لرن می‌کردم که با اضافه شدن امیر این اتفاق بیفته. یا اگر مثلا فرض کن سهیل از ایران نرفته بود، شاید امروز سهیلی که سراوا روش سرمایه گذاری میکرد، اگر امروز مثلا از یک کوفاندر جدید وارد میاره و مثلا دیجیکالا میشد، توی این پارتنرآپ میومد، با اون تجربه هایی که داشت سرعت رشد این دوتا ونچر مثلا 10x میکرد. و ما امروز حسرت این اتفاقا رو میخوریم. یعنی حسرت اینو میخوریم که چرا مثلا اون آدمایی که اوکی فیل شد حالا ونچرش، این اتفاق بزرگی نیست. اتفاق بزرگی اینه که تو این آدم رو با این دانشی که تو دلشه دیگه نداری. چون قرار بود من هرس نمیخورم راستشو بخوای. میدونی چرا؟ ما هرسشو میخوریم. نه میدونی هرس که آره منظورم میخورم، ولی یعنی منظورم اینه که به اون اگه میخوردم این پادکست رو نمیزدم. تمام تلاشمو میکردم که از فکر و ذهنم بره بیرون. تنها دلیلی که دارم این کارو میکنم به خاطر اینکه همین حرفایی که داری میزنی، به قول تو 4 5 سال 10 سال چقدر عدده؟ اونم تازه برای ایران این سال دارن اینجا میسازن. تازه یه دست بازی کردیم، گرم شدیم، دستگرمی فهمیدیم چندیم، دوباره بازی ادامه دارد. میدونی تمام این پادکست ها، تمام این حرف زدن ها با آدما، آشنایی الان همه آدما با هم دیگه، کجا ما این همه سی او رو با قبلا میشناختیم؟ موقع مرج اول ما رو داشتیم با هم سلام علیک میکردیم، نه با طرز تفکر فاوندرش مشخص بود، نه با طرز. من خودم با امیر ووشی ساعت ها چیل کردم تو ونکوور، میدونی، رفتم باهاش کلی صحبت کردیم، کلی رفتیم اینور اونور، حرفای خیلی خفنی داره برای زدن، میدونی. ولی یواش یواش آدما رو، یعنی میگم من فعلا گرم شدم، من خودم میگم الان گرم شدم تازه، واسه همین آره. یعنی این اگرم اینا رو داریم میزنیم قور که دادش تراپیه دیگه. تراپی هم دارم با یه فاوندر دیگه دارم تراپی میکنم اول از همه. و میگم همینه، یعنی به قول تو 4 5 سال چقدر عدده مگه؟ مثلا حالا شده مثلا 7 8 10 سال. تازه اول یه نسل در 60 شروع کرده بود استارتاپ زدن که هنوزم اونم تازه دست اولشه. میدونی؟ آره و آدما عجله دارن برای اینکه بود یه اتفاقی بیفته. آره خب ببین آخه یه مقداری هم میخوای از رت ریس بیای بیرون، یکم شیک‌تر بازی بکنی دیگه. بله. آره الان تو اومدی بیرون، الان تو خب خیلی ریلکسر نسبت روز اولت بازی امروز زندم فردا ممکنه زنده نباشم. الان همینطوریه ولی اینجوری، ولی حداقل ممکنه پس فردا زنده نباشم، نه فردا. ببین شبیه اسکوید گیمه، یعنی بازی اولت ترس، یعنی صرفا اونجا ترست بیشتره، بعد دیگه مواجهه با مرگت اتفاق افتاده، هنوزم همون اتفاق داره میفته ولی ریلکس تری. دقیقاً. یعنی منم الان یعنی الان دیگه من الان میدونم همونقدر خطر در کمینه، ولی اینجوری که داداش 30 بار اینجا بودم، 30 بار کوسه ها اونجا نشسته بودم. واقعا همینه. دمت گرم امیر احمد، خیلی حال داد. واقعا تراپی کردیم، سبک شدم، یکم خاطره ها رو زنده کردی، اذیت شدم. ولی به نظرم که خوبه. دمت گرم، خیلی مشکلی پسر. دمت گرم، خیلی ممنون. ایشالله که میتره کنی دیگه. ما منتظر خبر خوب از بتر مودم هستیم. ایشالله. آره به زودی سلز فورس رو بخری، خوشحالمون کنی. آره ایشالله. چای کریم. دمت گرم. قربانت. مراقب خودت باش. چای کریم.